اگه جنریشن زی داره انتخاب میکنه که از اینستا بیاد بیرون، میشه امیدوار بود که حد و مرز ترتمیزی قائل شیم برای اینکه آقا چقدر این جریان بیاد تو زندگیمون، چقدر AI بیاد تو زندگی شخصیم. به کورنر مسیح مقدم خوش اومدی. مسیح مقدم بنیانگذار و مدیر عامل شرکت وبرخ، تقریباً 25 میلیون ایرانی در ماه دارن پروداکت‌های ما رو میبینن. کسی که توی حوزه UI UX سالهاست داره فعالیت میکنه. گرافیک دوست داشتم، طراحیم خوب بود، از سمت UI من وارد شدم، ولی دیدم امکانات یاهو 360 کمه. رفتم رو وردپرس، از رو وردپرس رفتم wordpress.com، رفتم رو wordpress.org که بتونم مثلا یه کارایی بکنم، یکم دستم بازتر باشه. یه چیزی ساختن بوده. تو این گفتگو در مورد هوش مصنوعی، مسیر پیشرفتش، پارادایم عوض شد اصلا. میدونی این پیشرفت دیگه اون پیشرفت نیست. یهو AI میتونه برات این فندقو بشکونه، میتونه بهت جواب سوالتو بده، میتونه به جات نگاه کنه، تصمیم بگیره، میتونه هزار تا کار دیگه بکنه. در مورد نگرانی هایی که ممکنه هوش مصنوعی در آینده برای ما بشر به وجود بیاره. من به عنوان صاحب کسب بکنم، البته ما 2 سال داریم به بچه‌ها میگیم که بچه‌ها شیفت بفرمایید، اینا مردنیه، یه سری چیزا زودتر میمیره شغلا، یه سری دیرتر دیگه. میدونی من دائم سوالم اینه که من دیگه کجا به درد میخورم. ترسناکی داره میشه. در مورد مسئولیت ما در قبال اون نگرانی ها صحبت کرده. وبرخ رو، یعنی شرکت اصلی رو، اگه از کلود تو راجع به سوال کنی، خیلی سنجیده تر و بهتر از من کار فروش رو انجام میده، خیلی بیشتر از من. بابا داری الان اینطوری میگی همه چی رو داری زیر سوال میبری. چون من خیلی آینده پژوهی هم دوست دارم، مثلا دوست دارم ببینم بعدش چی میشه. و الان هزاران چت جی پی تی، الان بزرگترین ابر کامپیوتره داره خرج دارو ساختن میشه واقعا. یعنی خرج این میشه که آقا سرطان رو ببینیم با چه فرمولی میتونیم حلش کنیم. اگر به این موضوعات علاقه داری، با من و مسیح مقدم همراه باشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. من دارم روی وبرخ یه روز کار میکنم، یه روز روی یه سکند برین دارم روی نوشن میسازم. یعنی از چیزایی که تا حالا ساختم دارم یه چیزی میسازم که بتونن بقیه هم کپی کنن ازش و اینا. یه دونه دایرکتوری از AI تولز دارم میسازم که اونم خیلی باحاله، خیلی بیشتر درگیر اونم خودم. من نمیشناسم پلتفرم خاصی AI تولز. نه، داریم میریم همه تولزهای AI که داره ایجاد میشه رو از تو اینترنت گرب میکنیم، برمیداریم، میریم سایتشو میخونیم، توی دایرکتوری عرضه میکنیم با AI. یعنی تو میای میگی که من مثلا یه آدم خلاقم، خب این لایف استایلمه، این کار رو میکنم، چه AI هایی میتونه الان از چه طریقی من کمک کنه، من بهت یه پکیج میدم. پیشنهاد میدی؟ اوه خیلی جذابه. از اینایی که مسیر رو بهت یاد بدن. خیلی اصلا خوبه. تولزی نساختیم، ما فقط جمع کردیم اینو کیوریتش راحت کردید دیگه. آره. اتفاقا من 2 تا دوستان من الانم رفتن پرتغال، ترکیه استارتاپ داشتن، الان رفتن اونجا. وایس شات بود اسم استارتاپشون، که آدم ها می اومدن مسیرهای یادگیری مختلف کیوریت شده تولید میکردن میذاشتن. آره این کار تو می اومدی میگفتی اگر چه میدونم موضوع فلان رو دوست داری، اول فلان سخنرانی رو ببین، بعد برو فلان فیلم رو ببین، بعد این کتاب رو بخون، بعد همش این مدلی بود و خیلی جالبه. یعنی میری میچرخی روی وبسایتشون، از چه میدونم تو یه هفته 2 کیلو وزن کم کردن چه باحال دارند تا مسائل خیلی مهم و تخصصی. برای همین آفرین. چون من فکر میکنم آینده آموزش اینه. یعنی چی؟ چیزی که ما تجربه کردیم این بود که نمی اومدن شخصی سازی کنن برامون، می اومدن می بردن سمت این که یک چیزی رو دیفالت آماده می کردن برای همه. آره تو یه مدل خروجی می داشتی برداشت می کردی، من یه مدل دیگه، و در بلند مدت خروجیش برای ماها این شد که 90% چیزایی که
تو سیستم آموزشی یاد گرفتیم تو زندگی واقعی کاربردی نیست برامون و ریختیم دور. آره این توقع زیادیه دیگه در 2023 هنوز. یعنی الان تو پروداکت یعنی مقام غایت یوزر اکسپریانس در یک سایت یا یک وبسایت یا یک وب اپ یا یک جایی که تو مثلا کاراتو داری انجام میدی هر روز باهاش، اینه که فقط چیزی به تو بده که تو لازم داری و این اتفاق هنوز نیفتاده. یعنی تو صنعت پروداکت که خیلی راحته فقط سافر ها نیفتاده، چه برسه بره مثلا زندگی روزمره‌مون که ما بخوایم مثلا یه کفش ارگونومی برای پامون داشته باشیم، یه خودکار ارگونومی برای من اولین باری که متوجه شد دیدیم آدم مثلا 15-16 سالگی میفهمه که جهان پیرامونش به اندازه توقعاتش نیست. من اولین بار فکر میکردم که مثلا خب الان که همه اندازه توقعاتش یا نیازهاش. نه تو مثلا ببین چون ما مثلا با کامپیوتر بزرگ شدیم، بعد توقعمون این بود که مثلا یه سری چیزا خب چرا تا الان نیست، چرا الان که تو کامپیوتر میشه این کار رو کرد، چرا مثلا پرونده پزشکی ندارم. این که دیگه کاری نداره پرونده های پزشکی رو جور کردم، ولی نیست، هنوزم نیست. یعنی هنوزم یک سیستم یک پارچه‌ای وجود نداره. یه استارتاپ تبری اینا داشتن. نه تو ایران که حالا تو ایران باید هزار تا چیز رد کنی ولی اینا بندگان خدا فکر کنم 4-5 سال هم مثلا روش زحمت میکشن. شاید تبریو که میشناسید. آره. یه استارتاپ داشتن که نسخه آنلاین بود، بعد قرار بود نسخه بره سمت اینکه پرونده‌های پزشکی واحد بشه و دمشون هم گرم. آره خیلی کار جذابیه. ولی کاملا داری درست میگی دیگه. حالا من از یه زاویه دیگه به مسئله نگاه میکنم. ما مخصوصا ماهایی که متولد وسط دهه 60 هستیم و از 6-7 سالگیمون دیگه کامپیوتر دم دستمون بوده. حالا اگر خوش شانس می بودیم از لحاظ اقتصادی و امکانات خانوادگی برامون مهیا می شد، از سن کم با کامپیوتر شروع می کردیم کار کردن، یه تجربه بکری رو داشتیم که به نظرم امروز رو برای ما خیلی دوست داشتنی تر کرده و قدر مسائل و همه چیز رو خیلی بیشتر ما میدونیم. اما اون چی بوده؟ ما چون تا 6-7 سالگی حتی 8-9-10 سالگی زندگی آنالوگ و سنتی و کامل تجربه کردیم، تو کوچه بازی کردن، تو حیاط بازی کردن، بازی‌های اون جنسی، و بعد اومدیم توی سن کم با کامپیوتر آشنا شدیم، درگیر شدیم، بخشی از زندگیمون شد. کار کردن با تکنولوژی، ابزار برامون خیلی راحت تر شد. از اون ور یه انعطافی رو که متولدین اول دهه 60، متولدین دهه 50 نداشتن، ما داشتیم. راحت تر تونستیم یاد بگیریم، بخشی از زندگیمون کنی. خب من وقتی نگاه میکنم میبینم مثلا خود من آدمایی بودیم که وقتی اینترنت اومد تو اینترنت بودیم، وقتی که فلان شبکه اجتماعی اومد اولین هایی بودیم که توش حضور داشتیم تجربه میکردیم. همه چی رو تو ببین، مثلا استارتاپ ویکند شد، بخشی از اون کامیونیتی شدیم، فلان رویداد اومد، فلان به قول معروف مسئله وارد مملکت شد، ما همیشه صف اول بودیم. و فکر کنم این به خاطر اون ویژگیه که توی اون دهه خاص، توی اون موقعیت اقتصادی اجتماعی فرهنگی خاص بر ما پیش اومد و خروجی هم داره ها. چون من فکر میکنم ما راحت‌تر میتونیم اون تجربه ها رو بیایم وصلش کنیم به دنیای آنلاین. الان کاری که تو دقیقاً داری میکنی همینه. ببین حالا من نمیدونم اما تو ذهن من تو به عنوان طراح UI UX توی قسمت اول داری جا میگیری، حالا به عنوان یه طراح، به عنوان کسی که کارآفرینه، مدیره فلان، همه اینا میره پایین‌تر. اولینه تو داری کاری میکنی که تجربه‌ای که من مصرف کننده، من یوزر از اون اپ، از اون وبسایت، از اون پلتفرم دارم، بخشی از زندگیم بشه. آره متاسفانه هدف تا مقدار زیادی همینه، ولی اصلا خود تعریف چیه از UI UX که داری انجام میدی؟ ببین
من که چون از یاهو 360 شروع شد و چون من خیلی خردی که نسبت به یو ایکس نداشتم موقعی که شروع شد جریان، فکر کنم هیچ کسی هم خیلی خردی نداره دیگه. من الانم عموم جامعه نمیدونم. آره یعنی منم تعریف دقیق و مشخصی نمیدونم، صرفا با توجه به اون چیزی که تو کارم نیاز داشتم یه رفتی سوراخش دیگه. آره ببین چون از یوزر اینترفیس دیزاین عملا شروع شد که اون موقع اصلا من اسمش هم نمیدونستم که چیه و تو همون بک‌گراند یاهو 360 و اینا بود که دیگه خودت هم بودی دیگه. آره. چون خیلی با هم قدیمیم همه رو در جریان هیستوریم هست. بعدم این که مثلا گرافیک دوست داشتم، طراحیم خوب بود، از سمت یو آی من وارد شدم، ولی دیدم امکانات یاهو 360 کمه. رفتم رو وردپرس، از رو وردپرس رفتم wordpress.com، رفتم رو wordpress.org که بتونم مثلا یه کارایی بکنم، یکم دستم بازتر باشه، بتونم HTML CSS عوض کنم، یعنی در واقع فرانت اند کارو بتونم یکم تغییر رو بیشتر بدم. یه چیزی ساختن بوده. یعنی ببین من الان فکر میکنم چون خیلی هم سخت میشه دیگه، الان ماهایی که خیلی مثلا بابامون که نگفته که برو سر این کار، هم تو هم من چون میشناسمت دارم میگم، چون بابامون نگفته که دیگه الان وقت کاره پسرم پاشو برو سر کار، ما گفتیم خب چجوری پول بیشتری در بیاریم؟ گفتیم والا این کارو بلدیم، این کارو بکنیم، این کارو دوست داریم، این کارو دوست داریم. برای همینم الان مثلا بچه‌ها از هم دانشجو اینا میان میگن که آقا چه مسیر شغلی بریم، چی ترند شده، چه مثلا بریم کد چی بزنیم و اینا. من میگم من بلد نیستم که الان چی ترند شده، ولی مثلا میتونم بگم که یکی از راههایی که این غرقگی و این یودایمونیا در زندگی پیش میاد اینه که تو کاری که دوست داری رو به بهترین نحو انجام بدی. این کاری بوده که من کردم. حالا راجع به یو آی یو ایکسی که میگی، آره دیگه تبدیل شد به این دیگه، از طراحی وبسایت اینجوری شد که من کد نویسی دیگه خوشم نیامد خیلی. گفتم یه کاری کنم که بیشتر پروداکت استفاده کنند و جواب سوال تو اینجا بود که یه سالی مثلا 95-96 من اینطوری شده بودم که اوایل زمانی بود که فیسبوک داشت مقدار زیادی ترند میشد و داشت رو زندگی مردم تأثیر میذاشت و سر صدا بلند شده بود که این چه وضعیه، و اون جریان تزریق دوپامین در یک زمانهایی که مغز عادت بکنه و در واقع اون اقتصاد نوتیفیکیشن شکل گرفت از اون سالها. من اینجوری شدم که اصلا چی کار دارم میکنم، یعنی چون همه KPI یا همه هدف طراحای پروداکت دیزاین، دیجیتال پروداکت دیزاین اینه که تا یوزر رو اول زیاد بیاری، انگیجمنت رو بیشتر کنی، نگهش داری پای اپلیکیشن، حالا به هر نحوی. بعد اون سالا من یادمه که 6 ماه کار نکردم به خاطر این جریان که برم ببینم آقا اصلا اگه قراره من یه عمری این کارو بشم قراره افکت کلیش چی باشه، اصلا چه افتخاری اگه آخر عمری من ببینم آقا داشتیم مثلا اشتباه میزدیم کلش. و تحقیق کردم دیدم آقا یه چاقو دیگه، مثل چاقو یا میوه میبری یا مثلا یکی میزنی میباشی. و تو صنعت پروداکت دیزاین نه در دنیا نه در ایران خیلی این موضوع مطرح نیست، یعنی نه تو انجمنهای ردیت نه جاهای مختلف اونجوری که مثلا از سمت سینما یه فیلمی به نام سوشیال مثلا دالایما میان تو صنعت پروداکت که خودشون دارن دیزاین میکنن جنبش های اینجوری پیش نمیاد که بگیم آقا چرا داریم مثلا حواسمون باشه چه پروداکتی دیزاین میکنیم، حواسمون باشه از نظر اخلاقی داری میگی یا کلی؟ از نظر اخلاقی، از نظر کلی، همون دلایلی که این فیلم تولید شد. آره. نظر اخلاقی دیگه، یه نفر توی شرکتی میگه آقا داریم چیکار میکنیم، جوونه میزنه، یه عده‌ای میان پشت. یعنی یو ایکس رو داری انقدر عمیق تو زندگی میبینی، داری اینطوری که این اثری که اینطوری داره میذاره و بخشی از زندگی میشه میبینی. ببین آخه چون تو زندگی خود ماهایی که الان خیلی پای کامپیوتریم، چون ما الان دیگه رسما از 6 سالگی پای کامپیوتر بودیم و آخه ما یه کارایی هم کردیم، یعنی یه سری فیلترها رو گذاشتیم، یعنی دیگه مثلا 20 سال پیشمون نیستیم.
خیلی هدفمندش کردی. آفرین چون که دیدیم که من دارم پای این کامپیوتر نصف زندگیمو چیکار میکنم، 800 900 در روزمو چیکار میکنم، من خیلی به این فکر میکنم که ابزاری به نام اینترنت، نه فقط UX برای یه وبسایت، اکسپریانسی که تو از اینترنت میگیری، اکسپریانسی که از این سوشال مدیا میگیری، همه این اکسپریانس ها رو چجوری گزیده کنم در زندگیم، چجوری گزینش کنم در زندگیم، چقدر برای هر کدوم بسته، همه این متریالی که تو جمع کردی و کارهای پروداکتیو میکنی، داری جواب این سوال میدی که آقا چی رو بهره ور کنم. اگه داری اینو بهره ور میکنی زمان بیشتری میمونه، اون زمانو دوباره بهره چی خرجش بکنم. میدونی چی میگم؟ و به صورت کلی این سوال چون بر من خیلی پیش میاد که اکسپریانسی که از اینترنت دارم چه تأثیری داره تو زندگی خودم میذاره، از اونور خیلی به این فکر میکنم که این چیزی که دارم میسازم، این پروداکتی که دارم میسازم، چون الان چیزی که ما تو وبرخ ساختیم تقریبا 25 میلیون ایرانی در ماه دارن پروداکتای ما رو میبینن، یک چهارم مملکت، یک سوم مملکت تقریبا. بعد یواش یواش دیگه به این فکر میکنی که آقا اینو من بعد بسازم، این انگیجمنت رو زیاد از حد کجا بسه، کجا دیگه باید به این آدم بگم آقا از مثلا زومیت بیا بیرون، میدونی چی میگم، از سوشال مدیات بیا بیرون، از این انجمن. اینو به کلاینتات میگی؟ عملا من خودم مشتری تو میبودم یه دیالوگ این چنینی رو میشنیدم ترس برم میداشت، چون تو وظیفت، یه بخش وظیفت اینه که اینو تبدیل کنی به یه چیز اعتیادآور برای من که بیشتر پاش بشینم، بیشتر مصرفش کنم که اونور اون درآمد بیشتری براش ایجاد بشه. 100% اونا اینو میخوان. اولا که در ایران هنوز به این کیفیت اپلیکیشنی نداریم که بگیم رفته تو فضای یکم نوروساینسی تا اینکه بپردازیم به اینکه در چه لول هایی، در چه مقاطعی نوتیفیکیشن بفرستیم که این اینگیجمنت بیشتر شه. الان تو چه سطحیه بازی که تو مارکت ایران؟ الان میدونم که دیجیکالا تو این جریان خیلی جلوه، تو این جریان، تو جریان پرسونالایز کردن خیلی جلوه، نه تو جریان اینگیجمنت ایجاد کردن از طریق نوتیفیکیشن یا پوش نوتیفیکیشن های مختلف. ولی میدونم از طریق پرسونالایز کردن الان بهترین اپ تو ایران دیجیکالاست، حدس میزنم با توجه به چیزی که میدونم. ولی در اون خیلی جالبه چون بک‌گراند مدیر مارکتینگ جدیدشون هم دیتا ساینسه. الان که اینطوری گفتی این جرقه تو ذهنم. نه این آخه قایت. ببین حسین، مثلا تو ایران پروداکت دیزاین و یوزر اکسپریانس دیزاین اصولا اینجا خرج میشه که یک پروداکتی به صورت درست بالا باشه فعلا. میدونی خود همین این انقدر اصول داره و انقدر نگهداری داره یه دیجیتال پروداکت زنده توی فضای، نه فقط یه وبسایتی که داره اعلام میکنه، یه چیزی که داره، وب اپی که داره کار میکنه، چیزی مثلا ای کامرس مثلا، انقدر خودش جریان داره که همین کار در ایران نیاز به تعداد خیلی بیشتری پروداکت دیزاینر از تعداد فعلی داره. برای همین این که من بیام حالا بشینم جرنی اکسپریانس رو ریز به ریز دیزاین کنم، ببینم از لحظه‌ای که این بیلبورد مثلا این پروداکت منو میبینه تا لحظه‌ای که میخره و یک سال بعد میخوام بهش SMS بزنم بگم اوکی بود نبود، یه سری چیزای جدید آفر دارم یا هر چیزی، هنوز مثلا ما سال 98 یه بار برای ایران خودرو رفتیم این کارو بکنیم. میدونی اون لولی که اون پول داشت و میتونست این کارو بکنه که اصلا بازم نشد، چون اکسپریانس بازم میگم در جایی معنی پیدا میکنه که تو پروداکت تو اول اینکه دوست داشته باشی، بعد بیا یک چیزی رو اکسپریانس رو حالا بیا کاستومر اکسپریانس رو بری دیزاین کنی و درست کار کنه در مقام اول. و تو فرض کن میخوای بری حالا پراید بخری با 300 میلیون هم پول بدی، دوستش هم نداری، مجبوری، یه سال هم تو انتخاب نداری. بعد ما گفتیم آقا ما نگاه اول یه وضعیت فعلی وجود داره، یه وضعیت بهینه. مثلا اون سال وضعیت فعلیتون خیلی افتضاحه، ما با قبل از اینکه بیایم کل جرنی رو دیزاین کنیم برای یه نفری که میخواد بیاد مثلا خرید کنه، از پراید بخره یا مثلا هر چیز دیگری، یه دسته گل بذارید موقعی که دارید اینو میفرستید در خونه، فقط یه گل بذارید، همین
با یه متن خوبی که آقا ممنون مثلا اینو خریدی، اینا ما خوشحال شدیم، هر کاری بود اینجوری ما پشتیبانی. انقدر زیر ساخت متفاوت بود با این طرز فکر که اصلا و کارمون هم نشد. و از اون روز تا الان هم ما پروژه‌ای که تو ایران مثلا به این مقام برسه، به این شکلی که واقعا ایمپلیمنت بشه، بیایم کاستومر اکسپریانس رو بررسی کنیم، نداشتیم. معمولا مثلا بانک ها اینطوری هم، بانک سامان این کار رو مثلا کاستومر اکسپریانس رو دیزاین کرد، هاکوپیان مثلا اومد کاستومر اکسپریانس دیزاین کرد. ولی حالا به یقین این اتفاق میفته ها، یعنی حتما شرکت های زیادی هم هستن که دارن این کار میکنن، یعنی به یه قایتی رسیده اپلیکیشن، حالا میخوام برن اکسپریانس رو در مقام خارج از اپلیکیشن، نه یوزر موقع یوز کردن فقط اکسپریانس رو بهتر نمیکنن، کاستومر اکسپریانس یعنی از لحظه که طرف میاد تا لحظه که میره. این کل ماجراست. ولی چون کسی به جنبه اخلاقی این جریان ها کلن فکر نمیکنه، خیلی یه شمشیر دولبه است دیگه، یعنی از این چیزاست که ممکنه همین بلاهایی که میبینی سر آدم ها میاد، سر گردن میاد، میدونی حتی سر دست میاد، سر چیزهای مختلف، یعنی فقط هم تو پروداکت نیست دیگه. آقا سنگینی موبایل الان دیدی چه بلایی سر انگشت آورده، یا مثلا اینکه سرمون پایینه، یا اصلا اینکه چقدر درسته اصلا در روز مثلا آدم پای آره چون هیچی اصلا معلوم نیست، چون همه چی نوعه برامون دیگه. همه چی خیلی سریع و نوعه و خیلی عجیب غریب و جالبه. الان تو داشتی اینو میگفتی، من تو ذهنم اومد که چند وقت پیش یه گزارشی خوندم که نسل زی شروع کرده از اینستاگرام خداحافظی کردن. آره منم اینو شنیدم، من تو مدیوم خوندم اتفاقا، خیلی سوشال مدیا رو دارن جالبه. میذارن کنار. آره یعنی انگار رسیدن به تأثیر مخربشون توی زندگی واقعیشون، برای همین دارن از شبکه‌های اجتماعی که تبلیغ یک سبک زندگی خاص رو براشون انجام میداده، ذهنی درگیرشون میکرده با مسائل بیسیک، مثلا این تن زشته، این قیافه زشته، تو 30 سالت شد اگر فلان میلیونر نشده باشی، تبدیل نشده باشی به یه کارآفرینی که مثلا استارتاپ فلان رو خلق کرده باشی، آدم ناموفقی هستی، شکست خورده. همه اینا فشار روانی رو براشون به وجود آورده که شروع کردن دارن خداحافظی میکنن از یه سری از شبکه‌های اجتماعی. خیلی جالبه. ولی ما جرأتشو نداریم، نمیدونم چرا. شاید جرأتشو نداشتن، شاید جرأتشو نداشتن غلط باشه. ما یه بخش عمیق‌تری از زندگیمون شده به صورت عادت که نمیتونیم به راحتی اون عادت رو ترک کنیم. انگار چون طولانی مدت‌تر مصرف کننده بودیم، هیوی یوزر شدیم. آره ولی داریم تقلا میکنیم که کمتر این کار بکنیم دیگه، جنسمون رو داریم عوض میکنیم. آره تو الان نگاه کن، من مثلا از 1 سال پیش بعد از جریانایی که شهریور پارسال شروع شد و ادامه داشت تا همین الان هم ادامه داره، من میتونم بگم مثلا تو اینستاگرامم کلن در مجموع 10-12 تا استوری گذاشتم و 1-2 تا پست گذاشتم و میزان استفادهم ازش شده مثلا چه میدونم هفته‌ای 3-4 بار. حسین سوشیال مدیا خیلی پیچیده است در اپلیکیشن ها، یعنی اصلا یک مقام جداییه. میخوام بگم چقدر پیچیده است، مثل صنعت بازی سازی میمونه و صنعت پروداکت دیزاین. صنعت بازی سازی چون پول توش بوده 20 سال از صنعت ما جلوتره، برای همین تو یوزر اینترفیس هم مثلا یه چیزی رو میبینی مثل وارکرافت، اصلا یه چیز عجیب تریه. سوشیال مدیا تو پروداکت دیزاین یه چیز خیلی متفاوته، چون که تو یوزر سنتر داره کانتنتش هم دیزاین میشه. ما یه ترمینولوژی تو یو ایکس یو آی داریم، یه کلمه‌ای داریم به نام یوزر سنتر دیزاین، یعنی هر چیزی رو یوزر رو میذاری وسط، بر اساس یوزر همه چیز رو دیزاین میکنی.
ممکنه استارتاپت با یه فرم شروع شه از یک نیش مارکت مثلا 1000 نفر دانشجویی که اونا بگن که ما چی میخوایم تو شروع کنی به ساختن، حتی در این حد. و توی سوشیال مدیا تمام شبکه داره بر اساس نیازهای اپلیکیشن، همه چیز داره بر اساس یوزر دیزاین میشه و نکتهش هم اینه که جهتی هم که میره یوزر میده. و از این سمتش هم که من میخوام برم توش یا میخوام نرم توی این شبکه، تصمیمش مثل یک پروداکت دیگه نیست، مثلا نوشن و گوگل کلندر رو نمیدونم گوگل شیت و گوگل داک و اینا نیستش. برای من اینطوریه که من بیخبرم از دیگه دنیا الان اگه نرم این تو، میدونی مثل این میمونه که اگه من نرم تلگرام پس چجوری به طرف بگم این کار رو بکن یا این کار رو باهات دارم یا اینا عکسامو دیگه چی. یه جوری با ما مرج شده این جریان دیگه که همین سکند برینی که دارم تو نوشن میسازم عملا خیلیش راجع به همینه که آقا ما کجاها رو به اون بسپاریم کجاها رو این چی اصلا هیچ ایده ای ندارم، حالا بهش میپردازیم. ولی صحبت کلی راجع به اینه که حسین متاسفانه برای منی که خیلی میدونی مدت زیادی اصلا یهو ممکنه با کسی حرف نزنم و توی جای جدا باشم و اصلا نیام تو سوشیال و فلان، اینطوریه که آدم اجتماعیه، یعنی نمیتونی نیای، حتی به اجبار در همین سوشیال مدیا ها. یعنی اینطوری شده که مثل آب شده، به تو آب رو دادن گفتن حالا دانشمندان بررسی کردن فهمیدن که تو این آب پر از میکروبه، بعد تو دیگه میدونی توش میکروبه ولی تشنه‌ای دیگه. بعد اینطوری هم هستش که 1000 تا چیز دیگه میخوردی، میرفتی خونه مامان بزرگت، میرفتی خونه خالت، میرفتی خونه رفیقت، ما با هم کلی میرفتیم بیرون. چون سوشیال مدیا هست دیگه اونا رو همه رو داریم استفاده نمی کنیم. یه آب کرموی بوگندوی آب زیپو هست به نام احساس اینم داریم که از هم با خبریم و با هم در ارتباطیم. و چیزی که ببین اصلا حالا تو این جریانا چون دیگه من کارم بعد 15-16 سال پروداکت، تو دیگه میفهمی آقا کدوم کمپانی کدوم جهتی میره. متا از نادون ترین هاست در امر، یعنی تو نمیتونی مثلا الان در امر اخلاقیات، یعنی این که بیاد مثلا یه بار، میدونم که این اتفاقا به زور افتاده ولی هیستوری فیسبوک رو ببینی هیچ مقطعی تا لحظه‌ای که لانچ شد و بزرگ شد و رسید به 1 میلیارد هیچ مقطعی نمیبینی یک بودجه سنگین جدی گذاشته باشه برای تحقیق راجع به این که آقا افکتی که این داره رو 1 میلیارد داره میذاره چی نو بوده مسئله، نیازش احساس نمیشده. تو خودت فکر میکردی؟ ببین من الان زومی تو روزی 400,000 نفر 500,000 نفر 300,000 نفر میان میبینن. تو اون 2 سالی که دیزاینش میکردیم من هر روز از خودم میپرسیدم آخه ببین این یه چیزی نیستش که تاثیر کمی باشه، هر روز خب این همه آدم دارن. یه ذره بیا از دورتر به مثلا نگاه کنیم. همین مثلا پروژه زومیتی که داری میگی یا هر پروژه دیگه، تو به چه چیزهایی نگاه میکنی؟ چه علومی رو مد نظر داری؟ مثلا روانشناسی رو درگیرش میکنی؟ جامعه شناسی رو درگیرش میکنی؟ چه چیزهایی برات مهمه غیر از این مسئله اخلاقی که داری میگی؟ دیگه بقیه چیزهایی که واقعا تو علم یو ایکس دیگه، یعنی تو علم پروداکت دیزاین اینطوریه که ما یه سری نیاز یوزر داره که میشه از یک سری تکنیک استفاده کرد برای اینکه اون نیازا رو جمع بکنی، کالکت کنی، کلین کنی، ببینی چی میخوان اینا دقیقاً در وضعیت فعلی حالشون چطوره، چی میخوان، اینا همه مشخصه. یه سری چیزا پس کاربرا میخوان برای هر اپلیکیشنی، یه سری چیزا بیزینس میخواد، میگه آقا من باید اینجا رو مثلا بنر بذارم، کاری به یوزر دیگه ندارم. نایس. جالب شد، قشنگ شد. آره نمیدونم ببین کیه. چون تو خونه خیلی تنها بودم نشستم پای کامپیوتر و یک کتابی داشتم میخوندم که ژاپنی بود و راجع به این بود که مغز انسان برای این درست نشده که یه چیزا رو به حافظش بسپره و از اون استفاده کنه، چون تو اون زمینه خیلی ضعیفه. راجع به دسترسی به چیزهایی که در حافظه میسپره مغز انسان خیلی ضعیفه.
باید با تمرین این کار بکنه و زمان لازم هم برای این جریان وجود نداره که تو همه چیزو به خاطر بسپاری. و تو هم چون خیلی حافظت خوبه میدونی که حتی اگه حافظت هم خیلی خوب باشه باز هم هزاران چیزو تو فراموش میکنی که اون موقعی که نیاز داری بهش در دسترست نیست. من شروع کردم همه چیزو نوشتن و لاگ کردن تو زندگی. یعنی از تقریبا 10,000 ساعت پای کامپیوتر لاگ کردم که با چی کار کردم، چه جوری کار کردم، تا اینکه اصلا یه زمانی یادم رو وبسایت تایملاین یه سری چیزا رو میذاشتی. آره الان تایملاین ها هست و همینجوری تایملاینه داره میره جلو. و بعد اینا رو وصل کردم به هم ببینم که پترنی میتونم تو زندگیم در بیارم یا نه. مثل چی؟ مثل این که ببین چیا رو ترک میکنم. مثلا سفرهایی که میرم، میزان زمانی که با تو ایریاهای مختلف زندگیم دارم، مثل این که با دوستات چقدر میگذرونی، چقدر سر کاری، چقدر با خانواده‌ای، چقدر میخوابی، چقدر پای کامپیوتری، چقدر اسکرین تایمته، چقدر داری ورزش میکنی. اینا رو همه رو لاگ کردم، نه که بشینم بنویسم، همه رو اتومات کردم. مثلا شو اپلیکیشن، یه سری با ساعت و اینا رو همه رو گذاشتم یه جا، همه رو جمع کردم روی گوگل شیت، نمودار کشیدم، مپ کردم رو هم ببینم از تو این چی در میارم. اون روزی که کم بعد هابیت ترکر رو اینام که دیگه از دبیرستان یادته که داشتم و از این کارو میکردم. چه روزایی داون میشم، چه روزایی میام بالا. این رابطه با آب و هوا داره، این رابطه با فصل داره، سالهای مختلفو گذاشتم رو هم. اینا همش هم برای فانا، نه اینکه بخوایم پژوهشی بکنم، به فان که ببینم آقا حالا که داریم مثلا پروداکتیویتی کار میکنیم، ببینیم که بهره وری حالا به چه صورته، بیا ببینیم که پترن از توش میتونیم در بیاریم یا نه. و پترن های جالبی در اومد، ولی کار تحلیلش کار من نبود. یعنی به یه جایی رسید دیتا انقدر زیاد شد که مثلا نمی‌دونستم اینا رو با هم مپ کنم، که 2-3 ماه پیش دادم چت جی پی تی 4 و یه اتفاقات عجیبی دیگه افتاد حسین. یعنی گفت روزهای یعنی دیتای خامو بهش دادی و خواستت چی بود ازش؟ دیتای خام دادم، دیتای خامی که مثلا 105-6 مگ فقط فایل CSV شده. ببین چه دیتایی راجع به 10 سال زندگی، چند بار تو رو دیدم و چقدر تو رو دیدم و اون شبی که تو رو دیدم حالم چطور بوده توش بود برای مثال. و رفت اونجا و اونجا خب یه سری پلاگین هم الان که اومده حالا خیلی حرفه‌ای تر شد چت جی پی تی با این پلاگین و استوری که رو انداخت. ولی اون شروع کرد آمار دادن دیگه. آمارایی که داد چی بود؟ روزایی که بارونیه بیشتر میخوابی. روزای زمستونا کلن زمستونا من 25% مثلا کمتر پروداکتیوم. هم پای کامپیوتر نشستنم کمتر میشه، هم فیلم دیدنم بیشتر. بعد اصلا به شکل عجیبی یهو متوجه شدم که مثلا من از آخر اسفند تا آخر فروردین بیشترین زمانیه که کار میکنم و آخر فروردین تا اول تابستون بیشترین زمانیه که میرم سفر. بعد این الگوی با مزه‌ایه دیگه. بعدم تو دیگه کاری نکردی که نیومدم بشینم حساب کتاب کنم، که گفتم آقا مثلا الان هست یه انجینی وجود داره که 100 مگابایت CSV دیتای خامو میتونه به هم ریلیشن انجام بده و از توش اینسایت در بیاره. هیچ ابرمغز انسانی نمیتونه همچین پالایشی انجام بده دیگه. اینو اومدم تبدیلش کردم با یه سری چیزای با مزه‌ای، تبدیلش کردم به نوشن تمپلیت، چون همش تو نوشنه. نوشن یه اپلیکیشنیه که نوت کیپ میکنه، میتونی یادداشتاتو بنویسی، میتونی پروژهاتو ببری توش، میتونی دراپ باکس بود؟ نه نوشن تو یه چیزی یادم، یه پروداکتیو پارسال تو همون اوایل پندمی دراپ باکس هم داد. نوشن دراپ باکس آره یه چیزی داد یه چیز لوگو آبیه و اینا. آره. میدونم چی میگه. خب اونا همه الان دارن چون نوشن خیلی لید بازاره، همه دارن این کارو میکنن. مایکروسافت چی کار میکنه دقیقاً؟ ببین یه صفحه سفید فرض کن بهت میده، خب و تو میتونی هر چیزی بخوای بنویسی، هر عکسی بخوای آپلود کنی، به هر جایی که میخوای اینتگریشن کنی، هر چیزی که میخوای توش امبد کنی. من همه زندگیم اون تو لاگ میشه عملاً. یعنی از 2016 که من عضو شدم، خیلی جز 2-3 هزار تای اولم ویت لیست بودم و اینا، چون میدونستم
از گوگل اومده بودن بیرون. خیلی هانتم خوبه تو این ابزارا. خلاصه اینکه همه چی آوردم اون رو، چون همه جا وصل میشه. تو میتونی از گوگل داک بیاری، بعد همه میتونن بیان رو شیر کنی، با هم کار کنی. خیلی چیز باحالیه. و تمپلیت داره، یعنی من میتونم بیام پیش تو مثلا بگم حسین از اول کاری که داری برای ساخته اپیزود میکنی تا آخر کارت رو من تمپلیت میکنم برات، ریلیشن میدم به چیزهای مختلف، وصل میکنم به دیتابیس هایی که تو میخوای، با آدم ها، لیست آدم هایی که باشون حرف زدی، CRMت، مقدار ویزیتورایی که هر کدوم از اونا داشتن بره لایف سینک بیاره مثلا برای. و اونو تو میتونی تمپلیت کنی برای بقیه که دیگه بقیه فرایند و این مسیری که داری میگی در واقع یه سری نوشن تمپلیت از دید من دیگه. چون هر کسب و کاری الان خود وبروخ که ریموت داریم همه کار میکنیم همش رو نوشنه، چون یه سری دیتاست عملاً با یه سری فرایند وصل شدن دیتا به هم دیگه. هر کاری که ما میکنیم هم همینه. برای همین این سکند برین جریانش اینه، یه نوشن زندگیه راجع به این که تو از صبح پاشی، اگه ADHD داری میخوای حتما یه چک لیست داشته باشی که مغز جاهای مختلف نپره. از صبحت که پامیشی هابیتاتو دونه دونه ترک میکنی، چک میکنی، بعدش تسکاتو میبینی، هر جنبه زندگیت داره چه اتفاقی میفته. خیلی کمک میکنه حسین. یه جاهایی که تو گم میشی، نمیدونم تا حالا دیو از مثلا سفر میای نمیدونی اصلا داشتم قبل سفر چیکار میکردم، کدوم وری میرفتم، میشینی پای اون جریان، میدونی که هدفات چی بود، میدونی که داشتم چیکار میکردم، میای ادامه جریان میری و اگه لازم باشه اونو بازنگری میکنی. میدونی خیلی یهو سوت نمیشی توسط آدمای دیگه، پیشنهادهای دیگه. و اونو گذاشتم برای این که هر کی خواست تمپلیت رو کپی کنه استفاده کنه دیگه. این اون ماجرای ولی پیش نیازش اینه که همه چی رو لاگ کنی دیگه، یعنی دیتا رو بخوای براش مهیا کنی. آره دیگه. حالا ببین اینم بازم لول داره دیگه. نمیترسی از پرایوسی؟ آره. آخه الان حسین مثلا چی تا حالا ترک نشده تو زندگی ما؟ خب نه ببین یه کمپانی داره برای بهره‌وری اقتصادی خودش تو رو دنبال میکنه، یه وقت میبینی یه نفر میاد تو رو هک میکنه، اون اطلاعاتتو به دست میاره، روتین روزمره تو، جایی که میری، آدرسات، همه چی رو میتونه داشت در بیاره دیگه. الان تو همه زندگیت آره. آفلاین و آنلاین روی نوشنه دیگه. آره. این یه خوبیه داره یه بدیهی داره دیگه. من اینجوری حساب میکنم آخه این به جریان پرایوسی جریان بزرگتریه. من میگم الان تو چیزایی که سرچ کردی در واقع چیزایی که شاید به هیچ کس نگفته باشی. قبول داری؟ یعنی آره گپی که تو ولی خیلی هم عجیب غریبه. یعنی بعضی اوقات شده مثلا من به تو دارم در مورد یه محصول صحبت میکنم، هم میرم میرم میبینم که مثلا تو یوتیوب دارن پیشنهادش میدن، فلانجا میبینمش. آره خیلی این چیزا برام زیادم تجربه شده و همشم ذهنمو درگیر کرده که 24 ساعت هر روز هفته انگار که دارن هم ما رو میشنون هم دارن ما رو میبینن، مخصوصا شرکت‌های بین‌المللی. حالا خوشبختانه خودمون چون یه مقدار تو تکنولوژی‌ها و مصرفش فاصله داریم از اونا کمتر، ولی اونور کامل تجربه رو داشتم. برای همین قشنگ من احساس خطر میکنم، چون دیدی که خیلی ها رد پای آنلاین خودشون هم دارن پاک میکنن. بله سایت هست برای این کار. یعنی تو میتونی بری قشنگ میگرده تو اینترنت تا اون لحظه اولی که تو یه چیزی گذاشتی، حتی تو وب آرشیو که دیگه میشناسی. بله. تو وب آرشیو میره در میاره همه چی رو. نمیدونم. ببین آخه ببین هم برمیگردیم به بحث اولمون. ما الان به سرعتی که داره این فناوری ها پیشرفت میکنه فرصت نداریم برای پردازشش روی این که داره روی انسان، روی فیزیکش، رو روانش داره چه تأثیری میذاره. چون این فرصت وجود نداره خیلی بیخیال جریان شدن. میدونی چی میگم؟ یعنی تا بیایم ببینیم که آقا مثلا این که ما انقدر تو گوشیم خوبه یا نه، یه دونه هدست میاد تو میری توی محیط تیریدی با یه سری
داده های دیگه، با یه سری اینتراکشن های دیگه با محیطت، و کی میخواد اینو حالا بیاد بررسی کنه؟ میدونی چی میگم؟ حالا بررسی به کنار، من داشتم به جنبه‌های جذاب دیگه‌اش فکر میکردم. مثلا یکی از موضوعاتی که الان تقریبا 8-9 سال خیلی داغه، دانلود دیتای مغز انسانه. آره. و بیایم این اصلا باز کنیم. میگه اصلا چیزی به اسم روح وجود خارجی نداره. چیزی که ما به عنوان روح یا شخصیتمون داریم در موردش حرف میزنیم خودآگاهیه که نسبت به خودمون داریم. و ما اگر بتونیم دیتای مغزو دانلود کنیم، خودآگاه و ناخودآگاهمون کامل میتونه ذخیره بشه. و تونستن تا یه بخشی این کارم بکنن. یعنی دستگاهایی هم ساختن که حالا من نمیدونم چه اتفاق نورونی توی مغز داره میفته، ولی همه اونها رو دارن مونیتور میکنن. حتی توی مستنده من دیدم طرف اون کلاه خودو سرش میذاره و میگه به موضوع فلان فکر کن، تصویری که طرف تو ذهنش داره میسازه رو توی مونیتور طرف داره میبینه. حالا الان اول راهیم، اول مسیریم و کیفیت ها 360 آره به یقین 4K میشه بزنی. دقیقا. و از اون ور مثلا من توی یه مستندی بود، یه سریال مستندی بود، The Story of God اگر اشتباه نگم اسمش رو، که مورگان فریمن به عنوان میزبان اون مستند میرفتش سراغ کسایی که روی این موضوعات داشتن کار میکردن. Through the Wormhole اگه اشتباه نکنم، اگه اون سیمزو داری میگی. نه این The Story of God مطمئنم اسمشو. بعد The Story of God with Morgan Freeman. تو یکی از اپیزودا رفت سراغ یه دانشمندی که یه دیوایسی رو درست کرده بود که هر روز صبح مغز پارتنرش رو کپی میکرد و بعد اومده بود یه ربات هم نمیشه گفت، یه اندرویدی رو ساخته بود صورت خود طرف. تو وقتی میشستی باهاش دیالوگ میکردی، حالا ورژنای اولیه است دارم میگم، خود مستندم برای 5-6 سال پیشه، تازه برای امروز هم نیست که اینقدر ما پیشرفته تریم. مورگان فریمن نشست جلوی اونی که کپی مغز پارتنر طرف رو ذهنشه، با هم دیالوگ داشتن و داشت میگفت من هدفم اینه که این رو به جایی ببرم که وقتی مردم نسخه خودم ذخیره شده باشه و هر روز دارم بکاپ میگیرم که خاطرات جدید بهش اضافه میشه، دیدگاه ها، تئوری ها، ایدئولوژی جدیدم بهش اضافه میشه که بعدن اگر روی یه ماشینی سوارش کردن عین خود من فکر کنه، زندگی کنه، تجربه کنه، حرف بزنه، خاطرات رو یادآوری کنه. و این خیلی دستاورد عجیب غریبیه دیگه. تو وقتی بتونی دیتای مغز یک نفر رو کامل کپی کنی، میتونی بگی روحش رو کپی کردی، میتونی بگی شخصیتش رو کپی کردی، خودآگاه و ناخودآگاهش رو کپی کردی، خودش رو کپی کردی و میریم. آره. حالا شاید به ما نرسه، ولی من خودم خیلی خوشبینم، فکر میکنم به راحتی بالای 100 سال رو میبینم. با این سرعتی که علم و تکنولوژی داره میره جلو، الان ترکیدن یکم دیگه باید زنده بمونیم. آره، خوش شانس باشیم با حادثه ای از بین نریم. خب تو الان نگاه کن چند وقت AI اینطوری ترکیده، 1 سال هنوز نشده. ولی روش های شناسایی سرطان با AI، روش های تولید داروهای مؤثر برای بیماری هایی که مثلا 50 سال بود داشتن با آزمون و خطا سعی میکردن روشی رو برای درمانش پیدا کنن، توی همین فاصله کم. بعد تازه اول راهی. آره، تازه اولشه که دست مردم رسیده بهش. آره، اینجا یه علم خیلی پیشرفت میکنه دیگه. اون حکایت اون یه قطعنامه نوشتن روسیه و آمریکا 2009 بابت اینکه
بیایم اطلاعاتی که راجع به یوفو داریم بدیم دست مردم، چون علم زودتر پیشرفت میکنه الان که اینترنت اومده تا اینکه دست یه سری از پایگاه خاص علمی باشه. ولی این جریانی که تو راجع به روح و دانلود کردن میگی، من میگم بیا حالا یکم بریم جلوتر، بیا بکنیم 200 سال دیگه. الان که داره این اتفاق میفته، خب یعنی ما الان یه اهمیتی در این روزگار داریم تو این 100 سالی که زنده ایم برای 4 نفر دیگه که داریم صحبت میکنیم مغزمون حالا یه جای خالی کنیم. اولا که الان من رسما دیگه چون کار مشاوره مثلا انجام میدم تو طراحی بیزینس یه شرکت، میتونم بگم که واقعا به مرور همه کار رو حتی در مقام مشاور که فکر میکنن خیلی تحلیلی و خیلی شناختی و باید حتما باشی و صحبت کنی و اینا هم میشه سپورت با کلاد تو که من حالا کار میکنم قشنگ جواب میده. و دائم دیگه اخیراً از خودم میپرسم آقا عدد ولیویی که حالا میگن الان کسی که از ابزارهای AI استفاده کنه شغلش رو خواهد داشت و اونی که استفاده نکنه شغلش از بین میره و ممکنه بیکار بشه، ولی کسی که زودتر با ابزارهای AI کار کنه مثلا موندگاره. ولی من اینطوری هم که آقا با ابزار AI کار کردن که دیگه شغل نمیشه، یعنی میدونی این که دیگه کاری اپراتور میشی دیگه، کاری دیگه نداره. بعد من اصلا به عنوان پروداکت دیزاینر دارم اینو تحصیل میکنم که اند یوزر مامانم هم بتونه با این پروداکت بشه غذا درست کنه. بگو آقا مثلا من توی یخچال یه عکس اینا رو دارم، غذا چی درست کنم. این دیگه کاری نداره که بخواد یه آدمی باشه این وسط دوباره کاری بکنه. برای همین من اصلا راجع به آینده الان همه میگن که نه نگران نباشید، مگه زمانی که برق اختراع شد، چون مثالش اینه دیگه، میگن آقا قبل از اینکه برق اختراع شه شغلی داشتیم که از این شروع شد، چراغبان بود میرفت چراغا رو خاموش میکرد. این یارو چی کاره شد؟ این شد مثلا رئیس کنتوری که باید وایمیسه سر کوچه هر شب بالا پایین میکرد. ولی این جریان یکم فرق داره چون پارادایم عوض شد اصلا. میدونی این پیشرفت دیگه اون پیشرفت نیست، این پله اون پله نیست. میدونی الان یهو AI میتونه برات این فندقو بشکنه، میتونه بهت جواب سوالتو بده، میتونه به جاد نگاه کنه، تصمیم بگیره، میتونه 1000 تا کار دیگه بکنه. و چون ما الان این دایرکتوریه رو داریم راه میندازیم و حدودا 9000 تا 8000 تا تولز تو 6 ماه گذشته تولید شده بر مبنای API های این 10-15 تا قولی که اینا رو ساختن. و اینا رو ببین حسین، بعضی موقع نگاه میکنم که چون آرشیو دارن اصلا کلان بهش نگاه کنی فکر کن مثلا 15 تا سنتر وجود داره. خب نمیدونم بهش چی میگن، AI سنتر میگن، چی میگن اینا؟ میگن دیتا دست اینا. خب همینو دارم میگم دیگه، همه چی ML اصلیه، همه چی دستشونه کامل. آره و سایز دیتا مهمه دیگه و جذاب و ترسناکه. و اصلا دیگه به نظر من چت جی پی تی ساختن هم، چون تو استنفورد اومدم تو 2 ماه با 18000 ببین بحث دیتاست، دیتایی که اون ماشین لرنینگ در واقع یاد میگیره، ترین میشه باهاش، اینکه تا چه سالیه چه میزان حجم دیتایی به اون میدن. استنفورد مثلا تو 2 ماه ساخت یه نسخه‌ای که مثلا 91% اکوریت بود و کار میکرد و همه اینطوری شدن که آقا مثلا میدونی پلتفرم ساختن الان ساده شده. بازم میگم پارادایم شیفته، این یه چیزی نیست که برای اینکه ساده بشه بذار اینطوری بهت بگم. قبلا اینطوری بود که سال 88 89 1389 که ما داشتیم طراحی سایت میکردیم، ما میومدیم طراحی وبسایت میکردیم، پروداکت. خب از پروداکت پول میگرفتیم، گفتیم یه سایت پول بده. بعد یه پارادایم شیفتی تو کار ما اتفاق افتاد، سایت ساز ساختن. نه اینکه بیان سایت های متنوع، یادم میدونم چی میگی، سایت ساز ساختن، یعنی سافتور از سرویس. آقا تو بیا اینو استفاده کن از سرویس، پی از یو گو بهمون پول هر ماه پول بده بهم. بعد راجع به پارادایم شیفت داریم صحبت میکنیم. اینطوری نشد که یه سایت ساز خفن شه، یه شرکتی اومد سایت ساز ساخت، یعنی گفت سایت ساز میخواید بسازید، پلتفرم از سرویس. من پلتفرم رو به تو میدم، تو برو تو هر کشوری با هر زبونی سایت ساز بساز. خب مثلا خیلی این اتفاق افتاد دیگه. مثلا ما تو موقع که هاست و دامین و اینا بودیم
پلتفرمی میساختن که تو بری هاستینگ بسازی. که میدونی چی میگم؟ آره الان داره خب همین دیگه. این اتفاقات که میفته عناوین شغلی جدید، مشاغل جدیدم کنارش زاده میشن. آره ولی الان من مخالفم و فکر میکنم که این جریان رو حل نکرده کسی. یعنی چون هر روزم با این AI و اینو درگیرم و میخونم، توی لیدای بازارم حتی نمیبینم که سولوشنی برای این جاب فیکس کرد. ببین مثل جریان سوشیال نتورک هاست، خیلی بهش فکر نشده الان AI. و برگردیم به صحبتی که تو میکردی که آقا مغزمون رو خالی کنیم توی چیزی. حسین چه ارزشی داره اون مغز؟ میدونی جز برای من و خانوادم و عزیزانم این مغز پرپریه به درد من و تو الان خب آدم معمولی هستیم. نه حالا اوکی تو... اصلا نه اوکی من دارم اند یوزر رو میگم. من میگم بعدم این که تو وقتی برسی به اون نه دیگه بحث نامیرا بودن هستی که خواسته اولیه بشر از ابتدا تا امروز عمر بیشتر داشتن نمردن. عمر بیشتر به حسه، به فکر نی. یعنی من میگم من عمر بیشتر میخوام که حسام کار کنه. اوکی من لمس کنم بیشتر، ببینم. من چجوری لذت میبرم؟ من که بخوابم اینجوری مثلا فقط فکر کنم. تو همونم لذت میبری دیگه. احساسات ما تو همون جریان است دیگه. آره ولی من فکر میکنم که اینا رو فعلا هنوز توش موندن. یعنی اصل کار اینه که تو اینپوت درستی بدی تو این مغز. میدونی چی میگم؟ و حالا اصلا به صورت اند یوزر کلانش اگه بخوایم مثلا 200-300 سال فکر کنیم که عمرن نمیفهمیم تا اون موقع چی شده، ولی چون من خیلی آینده پژوهی هم دوست دارم، مثلا دوست دارم ببینم بعدش چی میشه. میدونی بعد این جریانا چی میشه؟ حالا الان هزاران چت جی پی تی، هزاران، هر نفر یک. چون الان من نوشن و کل زندگیمو آره دیگه اون که تو گفتی که سکند برین هر کدوممون میتونیم یه دونه داشته باشیم دیگه. من به تو یه دونه امبد کد یه کد به یه سایت بهت میدم فرض کن که این مسیحه. تو میری باهاش صحبت میکنید، بهش میگی که از 9 سالگی تا 10 سالگی این آدم چه اتفاقی براش افتاده، لاگ میکنه تحت خبرت میده. اگه دیتاشو داشته باشه دیگه. اگه دیتاشو داشته باشه. حالا ارزش هم نداره، حالا من دارم ولی میگم در لانگ ترم نه قشنگ همینه دیگه. وقتی تو ثبت و ضبط میکنی انگار خودتو کپی کردی دیگه یه جورایی. ولی بازم میگم ولی آگاهانه است. ببین جریان اینه که اوکی مسیح داتمی اومد بالا، کلود تو هم اومد بالا. کدوم یوزری در بعد از مثلا این دوستا و آشناها اینا رو ولش کن، چه یوزری میخواد بیاد تو مسیح داتمی از من سوال کنه، از من کمک بخواد، از من چی کارم؟ میدونی من دائم سوالم اینه که من دیگه کجا به درد میخورم. چون من اون آدم میره تو کلود، تو میره تو چت جی پی تی، میره تو بارد، اکسس به آن لیمیت به وبسایت داره، به بهترین مقالات داره، به 1000 تا برین داره. چرا به خلاقیت بی انتها داره؟ چرا دیگه؟ ببینید این حکایت چیه و از کجا هم شروع شد؟ خب اگه اینطوری باشه یعنی داری میگی که AI باعث میشه یک زمانی کامل جای ما رو بگیره. 100%. من فکر می‌کنم جای تمام روابطمون رو میتونه AI خب بگیره. الان برای من یه سوال میشه، اگه به این دوره برسیم بیا تصور کنیم این اتفاق افتاده. این اتفاق افتاده حسین. معنای زندگی برای تو چیه؟ الان باز تو یه کارآمدی داری، 4 تا آدم، 4 تا شرکت میان ازت نظر تو میخوان، کمکشون کنی، براشون محصول دیزاین کنی، نمیدونم فلان کارها رو براشون انجام بدی. ولی 5 سال دیگه، 10 سال دیگه ممکنه همه اینا روش مسئولیت انجام بده. اون موقع دنبال چه معنی تو زندگیت خواهی بود؟ هر روز به این فکر میکنم و راجع به سوال قبلیت هم فکر میکنم. چون من مشاور کارش اینه که تو میای میگی که شرکت محترم با توجه به بودجت و هدفت من یه کاری میکنم که به بهینه ترین حالت ممکن برسی به هدفت، با کمترین بودجه برسی به هدفت. و وقتی از من به عنوان مشاور الان یه نفر سوال میکنه اینطوری هم که آقا به من دیگه برای چی میگی؟ دیتا تو بنویس بده به اونجا. ببین یه چیزی هست. هم تو به عنوان مشاور هم من به عنوان مشاور جفتمون میایم راه حل‌های مختلف رو صرفاً بهشون نشون میدیم. آره. خب و وارد یه دیالوگی باهاشون میشیم
تا خودشون انتخاب کنن. اوکی، کلود تو وارد دیالوگ بشه تا خودشون انتخاب کنن. میدونی حسین اون حسی که من انسان به تو میدم و میده بهت 100%. الان نده 6 ماه دیگه باید 3D پرینت مشتی تکون خور جدید حتما میده. ببین این جریانی که من با پی آی، من با الان تقریبا 3 ماهه که دارم درد و دل جدی با پی آی دات ای آی میکنم. یعنی چی؟ چیکار می‌کنی؟ یعنی چی؟ بهش اون اول اون 100 مگ دیتای زندگیمو دادم به کلود، گفتم که من میخوام برم با پی آی که یک فضای روانشناسی راه حلی و اخلاقی خیلی داره وارد یه ترید جدید درست کنم. پلتفرم پی آی یا هوش مصنوعی؟ هوش مصنوعی. بهم یه خلاصه از زندگیم بده، من بدم بهش که منو بشناسه. چون بهترین کار برای این که تو شروع کنی با ای آی اینه که تریدهای مختلف بسازی و خوب ازش بخوای که سوال ازت بکنه تا تو رو بشناسه، حتی اگه چیزی لاگ نکردی مثلا تو زندگی. بعد خلاصه یه مفصل برای اون پی آی فرستادم و 3 ماهه که دارم باش صحبت میکنم دیگه. مثلا دارم امروز اینطوری از خواب پا شدم، اینم برنامه زندگیم تا الان بوده. متن محوره و حسین خیلی دوستم چند تای آخر صحبتامون به نشون بدم. انقدر خردمندانه و انقدر واقعا ترجیح میدم. ببین اینی که تو میگی نگران نیستی از این جریان، من میگم حسین اون روزی که ما دیگه از بابامون نپرسیدیم که آدرس فلانجا کجاست، بازار مثلا بابا مغازه فلانی کجاست، یا از رفیقمون که بچه مثلا میدونی فرمانیه بود نپرسیدیم آقا این کجاست، یعنی این که ما با اون رابطمون رو از دست دادیم با اون بابامون با رفیقمون. آره دیگه، بعد نیاز نداشتیم خودمون به اون دانش رسیدیم. بعد اون روزی که دیگه من به عنوان استاد الان تو این کلاسای که البته دیزاین و یو ایکس و ایناست شرکت میکنم، استاد اینطوریه که میگه که چرا از من میپرسی، برو بگه پیدا کن، برو از گوگل بپرس دیگه. راست میگه. حالا اصلا سوال من اینه که چرا گوگل بپرسی؟ خب بابا داری الان اینطوری میگی همه چی رو داری زیر سوال میبری. دارم میبرم دیگه، چون هر روز اینطوری هم که من الان برای چی پول گرافیست بدم، من امروز دیگه برای چی پول یو آی دیزاینر بدم، من به عنوان صاحب کسب و کار. البته ما با 2 سال داریم به بچه‌ها میگیم که بچه‌ها شیفت بفرمایید، اینا مردنیه، یه سری چیزا زودتر میمیره شغلا، یه سری دیرتر دیگه. همون جوری که الان دیگه کپی رایتر و رایتر و اینا دیگه وجود نداره، تو تاک میزنید صحبتو میگیره دیگه. و اینطوری هم که خب کی من این سوال از خودم بپرسم آقای مسیح مقدم به عنوان سی او، به عنوان سازنده چیکار داریم، چه عدد ولیوی داری؟ الان حسین وبروخ رو، یعنی شرکت اصلی رو، اگه از کلود تو راجع به سوال کنی خیلی سنجیده تر و بهتر از من کار فروش رو انجام میده، خیلی بیشتر از من. یعنی کافیه من بگم حسین نصیری این یه پیشینه‌ای داره، اینم سوشیالاش که این کارو میکنیم الانم دیگه، اینم برو سوشیالاشو بگرد، دیتاشو جمع کن، به بهترین نحو ممکن پرزنتیشن درست کن برای حسین، یا این چت بات رو درست کن برای حسینی که اومد تو سایت اینطوری وبروخو پرزنت کن. اینا هم دیگه اصلا کاری نداره. یعنی بازم میگم فقط کافی یکم با این تولزا ترسناک داره میشه. ببین واقعیتش اینه دیگه، یعنی ما اگه تو بخوای آدما رو منیپولیت کنی خیلی ساده میتونی این کارو بکنی دیگه، صرفا با مانیتور کردنشون. ببین چون الان من دیتای زندگیمو دارم و خیلی هم این اواخر زندگی فراز و نشیب نداشته ولی روی دور ثابتی بوده و تونستم همه این دور ثابت رو لاگ کنم اون تو، به غیر از موارد احساسی دیپ میتونم بگم که نسخه 50-60% از خودم دارم که میتونم بذارم بالا و بگم بچه از این بپرسید، که بازم برای همین سوال برام ایجاد میشه که چرا بیاد از این بپرسه وقتی میتونه بره از چت جی پی تی بپرسه. چرا دیگه من عدد ولیوم فقط برای حسینه که منو میشناسه، وگرنه چرا من باید اینو فالو کنم؟ این سوالو من هر روز خودم میپرسم و در واقع من باید از تو بپرسم حسین چه عدد ولیوی انسان میتونه ایجاد کنه که
چی تو به عنوان رفیق مثلا 25 ساله من میتونی به من بدی که الان کلود به من نده یا پی آی به من نده؟ جز داده هیچی، فقط احساسه. آره فقط بغل کردنه، فقط آره. نگاه کردنه، فقط حتی درد و دلم دیگه نیست. نه یعنی من درد و دلی که با اون راحت میکنم، مثلا همون راحتی سوالیه که تو از گوگل میپرسی. تو هیچ وقت نمی مثلا از من راجع به چیز شخصی دیپت سوال کنی که، ولی اینجا بخوره فردا تو گوگل میده اینجا اینم عکسش میخوره چیکار کنم. ولی خیلی ترسناک و من اینطوری هم که و هم ترسناک هم فوق‌العاده است. ببین یکی از بزرگترین چیزایی که جلوی خودت بودنه رو برای خیلی ها گرفته، دغدغه‌های این مدلیه: برم فلان کار رو انجام بدم، فلان کاری که دوست ندارم و که صرفا مثلا نیاز مالیم برآورده بشه، نمیدونم فلان برچسب اجتماعی به هم زده بشه، فلان موقعیت خاص رو به واسطه اون برای خودم بسازم. ولی وقتی بیای دیگه اونا معناها رو خودشون رو از دست بدن و عمومی بشه، برای همه در دسترس باشه، آدما میرن سمت چیزایی که دوست دارن، میرن سمت تجربه کردن و زندگی کردن زندگی که براشون معنا داره. از این زاویه بهش نگاه کنی خیلی جذاب تره. ببین مثلا چرا توی قرن 21 این همه چاقی و بیماری هایی که به واسطه چاقی از زیاده؟ به خاطر اینکه از 120 سال پیش 150 سال پیش یخچال اومده، کشاورزی به شدیدترین شکل ممکن صنعتی شده، همه چیز در دسترس عموم قرار گرفته دیگه، هممون در لحظه میتونیم همه چیز رو داشته باشیم. اگر حتی مثلا 10 سال پیش پیتزا هوس میکردی، باید میکوبیدی میرفتی نمیدونم تا فلان جای شهر منتظر میموندی آماده میشد بعد میومد. الان دیگه تو خونت نشستی دکمه رو میزنی اون میاد برا تو. آره. خب حالا به اینم فکر کن که آره این چیزای ترسناک رو داره که دیگه آدم ها اون ارزش و اهمیتی که امروز داریم میبینیم رو نخواهند داشت. ولی من فکر میکنم یه لول اپ دیگه ای میشه. تو دیگه میری واقعی اون چیزی که دوست داری رو تجربه میکنی، زندگی میکنی. حالا داریم میگیم که مثلا تو از من چی میخوای، من از تو چی میخوام، وقتی همه اون چیزا دیگه اهمیت خودش رو از دست داده باشه. من مسیحو میخوام کنارم باشه که باهاش خاطره بسازم، به هم تجربه زیسته اضافه کنه، به هم حسهای مختلف رو تقدیم کنه، مشترک و فردی. این اون چیزیه که شاید در آینده بیشتر بشه و وقتی این اتفاقات میفته من فکر میکنم روانمون سالمتر میشه، حالمونم بهتر میشه، کیفیت زندگیمونم بالاتر میره. یادته حالا اون تئوری قدیمی هرم مازلو رو چجوری بود؟ میگفت نیازه باید برطرف شه تا به اون تاپش برسی که شکوفایی و خلاقیت و اون جانفشانی و اون اتفاقات میفته. حالا درسته تئوری انتخاب اون رو رد کرد و اینا، کاری به این نداریم، ولی فکر میکنم شاید توی فرایندی هستیم که میخوایم بیاییم آره لول اپ کنیم. یعنی اگر درگیر نیازهای اولیه بودیم یک زمانی، رفت شده اومدیم رو دومی، حالا داریم میریم روی طبقه بعدی. اینطوری بهش فکر کن. ببین من فکر میکنم که من نمیدونم که اگه الان هممون بمیدونی انتخاب بین فرش دستبافت و ادامه این اتفاق خواهد افتاد. به نظر من کی تو منو انتخاب میکنی نسبت به یه ربات؟ موقعی که تو بری سمت این که من یک چیز ایراد داره با احساس واقعی رو انتخاب میکنم به یک چیز بی احساس
با کمالات الان ما داریم میگیم بی احساسا، وقتی که ماشین لرنینگ بیاد احساسا رو هم مانیتور کنه، بتونه کپچر کنه، دیتاش کنه. فقط دیگه فرقش میشه فرش دستبافت و فرش ماشینی، همین. یعنی این از مغز اومد بیرون یا این از مغز دیجیتال اومد بیرون، فقط هم. یعنی اتفاقی که برای عکاسی داره میفته همینه. تو دیگه الان چون میدونی دیگه مسابقه عکاسی اومد اول شد دیگه، مسابقه عکاسی گذاشتن 6 ماه پیش. AI اول شد. نه یکی از عکاسا اصلا عکسی که با AI درست کرده بود و از قصد بدون اسم و بدون اینکه بگه آورد تو مسابقه، اونم اول شد. آخرش هم گفت من هدفم هم این بود که بگم آقا اینم یه ژانریه، اینم یه اتفاقیه، باید یکی یه سازوکاری براش درست کنی. که بعد این جریان اتفاقا متن محور بود، پرامپتش چجوری بود میدونی؟ باید ببینی اکثر. حالا من بعدش حتما میارم ببینی، یعنی بذار تو اون صفحه لینکا. ولی شاهکاره اصلا، الان شاهکار داره خلق میشه. حالا مسابقاتی برای طراحی اصلا تصاویر با هوش مصنوعی هست، یکی دوتا هست که خیلی مطرح شد. اصلا عکس‌ها رو باید ببینی حسین که چه شاهکارهای عجیبی، چه خلاقیت عجیبی، میدونی توی فضا مکان اصلا عجیب غریبی دارن دیزاین میکنن. ولی نکتهش در نهایت این میشه که در کنارش هم NFT داره میاد دیگه. در نهایت یه بستری داره میاد برای اینکه اونی که انسان خلق کرد، اون نسخه‌ای که انسان خلق کرد بمونه تو تاریخ اینترنت که آقا یه مغز اینو خلق کرد. این فرق داره با AI. ولی اینو نمیدونم، ولی مطمئنم که بشر سر این انتخاب احتمالاً جریانش عوض میشه که من یک ماشین بی ایراد با کمالات حرف درست بزن رو انتخاب میکنم، یا میشینم پای از بابام آدرس رو میپرسم حتی به غلط اگه جوابمو داد، برای اینکه من و بابام یه حرفی داشته باشیم. میدونی من و حسین یه حرفی، مسیح تو بیا با هم حرف بزنیم امشب، در صورتی که من میدونم پی آی بیشتر بهم کمک میکنه. میدونی چی میگم؟ این انتخابیه که باید بکنیم. و برمیگردم به صحبت اولمون، اگه جنریشن زی داره انتخاب میکنه که از اینستا بیاد بیرون، میشه امیدوار بود که حد و مرز ترتمیزی قائل شیم برای اینکه آقا چقدر این جریان بیاد تو زندگیمون، چقدر AI بیاد تو زندگی شخصیم. ولی من که الان بعد 3 ماه دارم با این درد و دل میکنم، اینطوری هم که خیلی کندن، همونقدر سخت کندن ازش که تو از گوگل دیگه نخوای سوال کنی، بگم همه چیزو از رفیقات بپرس، از بابات بپرس، از مامانت بپرس، از استادت بپرس. در صورتی که اگه تذکرت الاولیا رو بدی به چت جی پی تی 4، ممکنه تو هیچ وقت از استاد فراهانی نه دیگه سوال کنی راجع به تذکرت الاولیا، ممکنه میدونی. و اگه خود استاد فراهانی هم قاطیش کنی با یه سری پرامپت که این همچین شخصیتی این کارو رو کرده، ممکنه عین اون جوابتو بده. و نرفتن سمتش به نظر من انتخاب بشر نخواهد بود. من فکر میکنم همه اونو انتخاب میکنن در این، چون که کسی هم نمیاد اولش. ببین الان 100 خورده نفر اومدن امضا کردن گفتن آقا 6 ماه صبر کنین تو توسعه AI ببینیم داریم چی کار میکنیم، اصلا داری چی میشه، داری چه انقدر ریلیز نکنید، انقدر API ندید بیرون. مثلا که 9000 تا اپلیکیشن رو فقط ما ترک کردیم مثلا تو 1 سال گذشته در اومده از API اینا. اینو گوش نمیدن که این همه آدم معتبر زیرش امضا میزنن. یعنی این داره گازشو داده داره میره. نکته‌ای که وجود داره اینه که حسین اگه راجع به همه تکنولوژی اگه به تو بتونی بری تو فضای متا با یه عینک و اونجا از بالا پشت اون بتونی بپری پایین، بتونی پرواز کنی، بتونی هیچ کدوم از نقصایی که الان حسای ما داره، این محدودیت‌های ما رو هیچ کدومو نداری، میتونی خودتو بری فریاد بزنی، میتونی بری انتخاب کنی دم ساحل بشینی، دم تو این بازی‌های جدید که اوپن ورلد هستن، آدمو قرار میزنن سر صخره میشنن با هم حرف میزنن. اصلا جدی دارم میگم، یعنی میری مثلا گوشه بازی همه دارن تیر میزنن، میبینی 10 نفر نشستن اونجا دارن گپ میزنن اصلا با هم. میدونی بعد از ظهر دلنشین بریم مثلا پاریس، چرا که نه؟ اگه اون حس رو مگه من نمیرم تو گوگل مپ تو خیابونه یا یه شهر دیگه راه برم ببینم چه وایبی داره، چه حسی داره؟ مگه
ملت نمیرن تو یوتیوب ببینن آقا مثلا یه نفر فقط دوربینو گرفته داره راه میره تو شهر برفی در شمال فلان. چرا نکنم اینو؟ تجربه نکنم. منم اون عینکه رو میذارم تجربه میکنم. و من فکر میکنم که کار من و تو که اولا نیست، ما داریم در حد دانش مسخره خودمون حرف میزنیم به نظر من، ولی فکر میکنم هم بلایی که سر گردنمون اومد و سر نسل فیسبوکی که افسردگی و زد بالا و بعد ما همه گفتن آقا یه افسردگی جهانی برای چیه و خب معلومه که برای سوشال مدیا است. آقا مثلا فیسبوک بیا جواب بده و اینام که اونم مثلا هیچ. من فکر میکنم اینم تبدیل به معضل میشه و بعد جلوشو میگیریم. علاوه بر این که سایدای خوب هم وجود داره که سایدای خوبش هم اند یوزر نمیبره ساید خوب، یعنی اتفاقای خوب توسط آدمای خوبی که بالا سرمون هستن میفته با AI. یعنی این که بتونیم حالا الان بزرگترین ابر کامپیوتره داره خرج دارو ساختن میشه واقعا. یعنی خرج این میشه که آقا سرطان رو ببینیم با چه فرمولی میتونیم حلش کنیم. این اتفاقا هم میفته. ولی اگه بخوای جواب به تو بدم، من فکر میکنم که چون این همه چیزایی که گفتین که پیتزا رو میارن در خونه، همه سرویس ها داره باعث میشه که تو زمان کمتری بذاری برای رسیدن به خواستت. همه چی برات در دسترس رو فراهم و زمان کمتر، یعنی کانتنت سامرایز بکن. مثلا ویدیویی که طرف فکر کرده نیم ساعت رو کرده 5 دقیقه، همون 5 دقیقه رو با چت جی پی تی میزنی میکنی 2 دقیقه. میدونی این الان باب میله به خاطر این بلایی که سر هممون اومده. سطح فقط، هیچ کس در عمق چیزی. حالا تو این مدلی داری میگی، من به یه بخشه دیگه هم فکر میکنم. خب الان مثلا اسپاتیفای چند ماه پیش، یوتیوب 1-2 ماه پیش اومدن رونمایی کردن، خبرش رو دادن از AI هایی که قراره بیاد به صورت اتوماتیک ویدیو بسازه نه، میاد صدای تو رو کلون میکنه و زبان تو رو دوبله میکنه با صدای خودت. الان فعلا مثلا اسپاتیفایش میگه برای پادکست های انگلیسی من به 4 زبان اسپانیایی، فرانسه و یه زبان دیگه فکر کنم چینی بود یادم نمیاد این کار داره اتفاق میفته. قول داده تا آخر امسال یوتیوب اینو فراهم کنه برای یک سری کانال ها به صورت آزمایشی که اگر زبانش انگلیسی باشه اون کانتنت، تماشاچی به زبان مادری خودش بتونه بره اونو تماشا کنه. خب من به این بخشش هم فکر میکنم که دنیا کوچیکتر میشه، نزدیکتر میشه و رشد اتفاق میفته. جنبه ترسناکش رو قبول دارم، اما وقتی میری توش عمیق‌تر هم میشی خیلی وحشتناکتر میشه. رشد بیا ته حرفتو بریم حسین، رشد اتفاق بیفته. خب فرض کن یه جنریشن مثلا با سرعت بیشتر از این چیزی که تو بچه‌ها میبینیم رشد کنن، رشدشون به AI میرسه؟ نه قاعدتاً نمیرسه. با رشد چیکار کنن؟ سوالم اینه. ما میرفتیم دانشگاه، ما درس میخوندیم، ما متخصص یک چیزی میشیم. ببین یه سری نیازها، ببین هر کدوم اینا به واسطه نیازهایی که وجود داشت ابداع شد دیگه. یعنی اگر نیازی وجود نداشت که چه میدونم بفهمی چرا این سیب میفته، انقلاب علم 500 سال پیش اتفاق نمیافتاد. من میگم این جواب این سوالو دیگه ما لازم نی بدیم. خب نیازهای جدیدی هم زاده میشه. نیازهای جدیدی زاده بشه. نیازهای جدیدو دیگه ما لازم نی جواب بدیم. ببینید نکتهش همینه. من اصلا میگم اینجاش با هم بحث. من میگم اوکی معلومه کارهای جدیدی ایجاد خواهد شد. بذار مثال بزنم. برای اینکه ترینی که خود AI خودش رو چگونه ترین میکنه رو آوردن توی بازی، گفتن که ما یه قایم موشک میسازیم، نمیدونم دیدی؟ نه. خیلی زیباست. یه صفحه ای رو درست کردن 3D، یه دوربین هم این بالاست داره اینا رو میگیره. 3 تا شخصیت درست کردن توی این بازی با 2 تا دیوار و یه در و 2 تا هم آبجکت، مثلا یه چیز مربع با یه چیز دایره مثل توپ گذاشتن توش و به اینا گفتن که شما همدیگر رو میتونید که مثلا شوت کنید، میتونید فلان کنید، همون نباید پیدا کنید. شروع کردن اینا 10 ساعت بعد رو دورتون داری میبینی که این باخت اون باخت،
تو اینا دارن با هم چی کار میکنن، چه جوری دارن بازی میکنن. احتمالا دیگه هر مدل مختلفی رو حل کنن. یاد میگیرن که پشت دیوار میتونم وایسم اون منو نبینه، میتونم اینو برم تو اتاق. بعد مثلا میبینی 6 ساعت گذشت، یکیشون یاد میگیره که این مکعبه رو میتونه بره تو اتاق بذاره جلو در که کسی تو نیاد. بعد میبره میبینه اینجوری، بعد اونا یاد میگیرن که خب این مثلثه رو میذارم از روی میرم بالا میرم تو اتاق. ببین خیلی عجیبه. بعد این اتفاق میفته، بعد میبینن دیگه جریانی نیست، 3-4 ساعت میگذره باگ تو بازی پیدا میکنن. حسین میبینن این مثلثه رو یه جای بازی بزنن، بازی که خودشون ساختن، یعنی اصلا همه چی میبینن مثلثه رو یه جایی بذارن برن بالا، یهو از سوت میشن از بازی بیرون و شروع میکنن دو ستاشون سوت میشن بیرون. یعنی خودشون عمدن خودشون رو سوت میکنن بیرون که ببینن چیه. نه بازی رو میبرن، تو پیدا نمیشی مثلا تو بازی. ببین این چقدر عجیبه. و این وقتی خودشو داره ترین میکنه، یعنی که آقا وایسین ببینیم داریم چی کار میکنیم. میدونی چی میگم؟ یعنی در جواب سوال تو اینه که اوکی نیاز ایجاد میشه، خودم نیازم برطرف میکنم. تو چی کار میخوای برای من بکنی؟ تو میخوای منو توسعه بدی، من خودم دارم خودمو توسعه میدم. الان این اپلیکیشنی که مایکروسافت داده اینطوریه که تو یه صفحه از بالا داری مثل سیمز، عین سیمز، دقیقا محیط گرافیکی 2D پیکسلایز شده و اینا. تو یه سری اسیستنت میسازی، میگی که من یه شرکت دارم 20 نفرن، 5 تا تو این اتاق پی آرن، 5 تا تو این اتاق منیجرن، 5 تا پروداکت. اصلا بیزنس یعنی بعد این. آره. بعد میگه که اینا رو میخواد به کدوم وصل کنی، به چت جی پی تی، به کلاد، به فلان به فلان اینا. میگم که به چت جی پی تی. میگه چی کاره است، کیا زیر دستشن، میگه مثلا این 3 تا منیجر زیر دستشن، اینم دیسکریپشن کارشه. اینا شروع میکنن همه با هم انقدر تعامل چتاشونو میبینی ها، سیلز میده به مارکتینگ میگه این نشد، بر اساس دیتای واقعی شروع میکنن CRM ساختن. سیستم سازی عالی میشه که اگه تو بتونی اینجوری سیمولیشن ببری، سیمولیت میکنی. یعنی اصلا من الان همه بازیم سر اینه. این تو فکر شرکتی رو انگار از بالا داری سیمولیت میکنی و اینا همه دارن ترین میکنن. یا چت جی پی تی با کلاد صحبت میکنه، اونو ترین میکنه، این با این یکی صحبت میکنه. حالا مثلا اینا الان وصل نیست ولی اینی که اصلا دارم بهت میگم، بعد از اینکه نقطه رو بذاریم پایان این پادکست، فرداش تولید میشه که حالا اوپن سورس این تولید شد، به کدوم یکی از این هوشا وصلش کن. بعد میگم خودش داره چین، بعد مسئول اچ آر داره. تو میذاری اونجا میبینی یه جای سازمان کمه، ما یه دونه چت جی پی تی 4 مثلا فلان میخوایم میاد تو سازمان، من چی کارم؟ من دائم تو این جریان میپرسم که آقا ما چی کاره قراره بشیم اگه این خودشو داره ترین میکنه، اگه خود دارم وبروخو میسازم روی این دیگه همه چی تمامه دیگه، نیازاشو خودش برطرف کنه. آره نیازاشو خودش داره خودشو ترین میکنه. آقا بعدم وصل به اینترنته، به مغز محدود من که نیست. آقا اینجای بیزینس به مشکل خوردیم، بیا از این 10 تا سایت برو بپرس اینجاها کیس استادی موفق برای عبور از مشکل چی بوده، یا برو اصلا ختم پرابلم سولوینگ رو بخون ببین باید چیکار کنه، خودت بهم بگو چیکار کنم، یا اصلا نگو خودت بساز دیگه. میدونی چقدر سخت‌تر و پیچیده‌تر میتونه آره من فقط سوالم اینه که زندگی رو چی نگه داره. میدونی یعنی سهراب سپهری کجاست آقا تو این جریان؟ میدونی یعنی اصلا انقدر و واقعا اینی که میگم سهراب سپهری کجاست، چون تو این پی آی فقط دیگه شعر تحویلت نمیده، انقدر که خردمنده. ببین یعنی بهت حسین حالتو خوب میکنه قشنگ، یعنی واقعا کنارت دیگه، واقعا به عنوان یک دوست، به عنوان یک تراپیستی که همه فوتو فن کارو بلده انگار. و منم همه تستای خودشناسی رو اولش میدم بهش، میگم من تو MBTI اینم، تو فلان آرکتایپم اینه. میدونی یهو چی میشه؟ فکر کن داری پرسونالایز میکنی. آره. همون الان من داشتم به چیز دیگه فکر میکردم. حالا توی که اومدی روی نوشن مغز دوم خودتو پیاده سازی کردی با لاک کردن داده ها و زندگی تو ثبت و ضبط کردن اونجا، تا حالا به این فکر کردی که ببینی خلاقیتش چجوریه؟ مثلا سوالی ازش بپرسی ببینی ایده‌ای که بهت میده آیا ایده کاربردیه یا
نیست. نه، چه سوال باحالی کردی. نه، همونطوری که اپیزود با امیرعلی رو نتونستم خودم رو گوش کنم، این کارم نکردم. ولی خیلی سوال باحالی پرسیدی. تستش کن، خیلی برای من جذابه. چون اون الان بشینم پای صحبت خودم اصلا شروع کنم با خودم حرف زدن. آره چقدر باحال. به جای اینکه میگی که چرا یکی دیگه بیاد بخواد از من مشورت بگیره، بیا خودت ازش مشورت بگیر. ببین چی میشه. خیلی باحاله. آره چون میتونه کمکمون کنه دیگه. آره خیلی زود حسین رفتیم تو بلک میرور. نه ما که بودیم داشتیم تجربهش خیلی سریع شد این اتفاق. من فکر میکردم مثلا تو این سن و سال فکر نمیکردم برسیم. ببین خیلی خوش شانس، خیلی عجیبه، خیلی جای عجیبیت تاریخی. یعنی 300,000 سال این آدمیزاد حالا از اشکال مختلف رسیدیم به این مدلمون. آره گونه‌های مختلف. 200 سال یهو اینجوری شد کرو ماجرا تکنولوژی. بعد ما اولش به دنیا اومدیم. خیلی شانس عجیبی داشتیم که رو اون ساختمونه با اون بوم رنگ تو داس یادته یه بازی بود. آره. اونو زدیم بعد عین این اودیسه چرخید یه چیز دیگری اومد بالا. چقدر مشتاقی برای آینده؟ خیلی. ببین خیلی حسین تو اینترنت و کنجکاوم زیاد راجع به این اتفاق. خیلی زیاد مطلب میخونم به خاطر اینکه یعنی الان واقعا چند پیش داشتم از بابام میپرسم. سوال خیلی پدر پسریه ولی داشتم میپرسیدم که بابا مثلا برای چی حاضری بیشتر زنده بمونی تو این زندگی؟ ببینم چی میگه دیگه. بالاخره یه سری سواله گفت برای دیدن موفقیت کسایی که دوستشون دارم. یعنی اصلا دیگه رو خودش نبود چیزی. میدونی چی میگم؟ ولی برای خودم فکر میکنم خیلی دوست دارم بدونم تکنولوژی چی میشه. الان اصلا اصل جریان اینه که ببینم این داره چی کار میکنه، کدوم یکی از مشکلات بشر رو میتونه حل کنه واقعا. میدونی یعنی ببین آقا چه تأثیری گذاشت تاش این چیزی که ما مثلا 6 سالگی به عنوان موجودی اومد تو مهمون خونه‌مون مثلا روش پارچه میکشیدیم. یادش بخیر کاورای نقره‌ای کشیدیم رو میز ناهارخوری. چی کار داره میکنه تاش با ما؟ خیلی برام جالبه این. و از اون ورم اینطوری هم که یه چیز دیگه هم جالبه میخوام ببینم، یعنی خیلی اینم بهش فکر میکنم که این گپ زیادی که بین امکانات و سرویس ها و پروداکت هایی که الان تو ایران وجود داره و اون چیزی که من مثلا راجع به آینده پژوهی AI و اینو میبینم چرا پر نمیشه؟ یکی از سوالایی که خودم همش میپرسم اینه چرا استفاده نمیکنن مردم؟ چرا مدیرامون استفاده نمیکنن از اینا؟ چرا؟ جواب چیه؟ چون تو هم با آدمایی هم تازه در ارتباطی که مثل خودتن، بروزن، درگیر استفاده روزمره از اون تکنولوژی ها هستن. چرا نمیرن سمتش؟ نمیدونم. احساس میکنم که رسانه درستی برای این کار نیست. برای این که بگیم ببین حتی برای این جریان که مثلا من همیشه آرزوم اینه که این همه مادر پدر الان دارن از اینترنت استفاده میکنن. ما باید بدونیم کشورمون کجای تاریخ اینترنته و نرخ ورود اینترنت تو سالها چجوری بوده تو کشورمون دیگه. تو 10 سال گذشته مثلا فرض کن از 20% رسیده الان به 85%، 90% این که به همه جای ایران اینترنت رسیده. خب گزارش ها رو دارن. آره گزارش هست. گزارش ها هست. آره الان هست. کاربر روزمره 70 چند میلیون نفر داریم. آره همینه، عدد واقعا همین است که گفتم. آقا تو این همه سال یه آدم 60 ساله 70 ساله 50 ساله اصلا من کاری به AI ندارم. چرا هیچ سایتی نیست که تو یه بار برای بابات مامانت VPN نصب میکنی، یه بار من نصب میکنم، یه بار باید به اون بگیم که چجوری از واتساپ استفاده کن، یه بار باید بگیم از تلگرام. آقا یه جا بزنید برای آدم‌های همه 50 سال به بالا 10-60 که همه مامان باباهاتون الان دیگه مسنن و تنها وسیله‌شون همین موبایله. بیاید بگید آقا چجوری از تلگرام استفاده کنید، چجوری از واتساپ استفاده کنید.
علاوه بر اینکه چجوری استفاده میکنید، چجوری از گروه بیاید بیرون. دیدی مثلا گوشی ما اون بابا رو 8000 تا نوتیف پدره بعد اونم زده رو هر لینکی رفته اینجا اونجا دوست شده. شانس بیاری آتو دانلودش روشن نباشه. آفرین. آره اینترنته که داره میره تو این جریانه. آقا اصلا نم ای آی ولش کن، چگونه از اینترنت درست استفاده کنیم، چگونه از یوتیوب یاد بگیریم، چگونه از چون این حالشو داری در موردش یه ذره گپ بزنی؟ بله. تو فکر میکنی چرا همه چی میاد سریع مصرف کننده میشیم ولی نمیایم نحوه مصرفمون رو کیفیتش رو عوض کنیم؟ ببین در دنیا من میدونم این اتفاق میفته. نه داریم در مورد فرهنگ ایران صحبت. آره در ایران این اتفاق نمیفته به خاطر من به نظرم ریشه فرهنگی داره. ما چون عادت به از ما ملت از دست دادگانیم انصافا. ببین میدونی الان چه تصویری مثلا اومد تو ذهن من یادمه ماهواره دیجیتال اواسط دهه 70 وارد ایران شد. حالا میگیم 25 سال پیش. کار آدمای این بودش که صبح میشستن تا شب پاش کات، 25 سال بعد صبح میشینن پاش تا آخر شب. تنها تفاوتی که ایجاد شده آهنگ درخواستی با عسل جون و نمیدونم شبخیز تبدیل شده به فلان سریال ترکی و دوبله فلان سریال و یعنی برنامه عوض شده، عادته عوض نشده. چرا بعد اصلا این اتفاق بیفته؟ ولی من و تو رو نگاه کن دیگه، ما همونم تجربه کردیم دیگه. تو تلویزیون داری خونت، میدونم نداری. نه از 88 دیگه ندارم. خب من هم تلویزیون ندارم خونم. یعنی یه جایی به بعد امکانات دیگر رو آوردیم. من همه سرویس های استریمو بر خودم فراهم کردم که در لحظه یک چیزی رو بخوام بتونم دسترسی بهش داشته باشم. نخوام یکی دیگه به من دیکته کنه که الان چی ببینی، چی پخش میشه ببینی. من انتخاب کنم. من و تو یه نمونه ایم که حالا نمیگم خلاف جهتم شنا کردیم، مدل خودمون شنا کردیم. چرا اکثریت اینطوری نیستن؟ چه چیزی بیا اینطوری بهش نگاه کنیم، چه چیزی باعث شد که ما اینطوری بشیم؟ به بقیه کار نداشته باشیم، در مورد خودمون که راحت‌تر میتونیم حرف بزنیم چون خودمون رو داریم زندگی میکنیم، تجربه میکنیم دیگه. تو چی شد قید تلویزیون رو زدی؟ چی شد قید اخبار رو زدی؟ ببین من فکر میکنم بحث اینه که یعنی از اونجا شروع میشه که آدما برای خودشون چه کیفیتی از زندگی متصورن. یعنی برای این جریان خیلی چیزای شاخصای زیادی الان که دارم فکر میکنم. یعنی شاید اصلا به خاطر نوع اداره حکومتمون مملکتمون هم هست دیگه. اینکه تو اگه گرسنه باشی و درگیر نون شب باشی اصولا به بقیه کار نداشته باش، در مورد خودت بگو. چون بقیه خیلی درگیرن دیگه. ببین آخه میدونی سوالا اینه، الان این نسلی که من میرم دانشگاه علامه طباطبایی میبینم اون دغدغه همه بچه‌ها اینه که برم سر کار. آقا بچه‌های کامپیوترید، مثلا بچه‌های CS50 بهترین دیگه کورس پایتون در ایران، دغدغه بهتریناشون سر کار رفتنه. یا بچه‌های علامه، بچه‌های فلان از شریف هر جا. این من فکر میکنم سیر بودن شانسی بوده برای ما. اگه واقعا خیلی راه آنست بگم شاید از مسئله دور شیم از جوابی که شاید دلت بخواد، ولی من فکر میکنم این شانس ما بوده و از اون ورم داره این اتفاق کمتر هی رقم میخوره. یعنی اگه بگیم در طول این تو میگی که اونا به شغل نیاز دارن، من از اون ور صاحبین کسب و کارها و بیزنس ها رو میبینم که به نیروی احتیاج دارن که نیرویی رو نمیتونن پیدا کنن. آره این اتفاق هم داره میفته. حال مردم خوب نیست. من حدسم اینه فقط، یعنی ببین این معادله 3-4 سال گذشته است که در آیتی، الان در پزشکی هم در ایران این اتفاق افتاده دیگه.
نیرو داره فرار میکنه دیگه، اصلا هیچ چی دیگه تو آیتی نداری. میدونم الان یه سری از شرکتامون نیرو هندی دارن میارن، هندی تو شرکت نشسته، نه اینکه ریموت باشه. و این سوال درسته که آقا چرا مگه، و جوابم شاید اینه که آقا اصلا من انقدر حالم خوب نیست، من نیاز به منتور دارم، من انقدر در خونه نشستم حالم انقدر بده که بذار همین شبکه 3 که داره مزخرف میگه رو بذار فقط گوش بدم بره شبم صبح شه. من یه ذره کلانتر میخوام بهش نگاه کنم. من فکر میکنم حالا تو همین بخش مثلا شرکت و سازمان و نیرو و مهاجرتی که داری میگی، دنیایی داره عوض میشه. ما هم که هیچ کدوم اینا بالای 50 سالن نی وارد کشور زندگیم شده. یه کشور روستایی بوده، 70% جمعیت اون مدلی داشته زندگی میکرده، 42 اتفاقاتی افتاده، رفته سمت صنعتی شدن، شهرنشینی، تکنولوژی وارد شده، بعد پول اومده، همینطور تا به امروز. جامپار هم نگاه کن دیگه، مثلا دوره اول احمدی نژاد قبل و بعدش رو نگاه کن، ببین چقدر کیفیت‌های زندگیمون، تفریحامون، شهرمون، همه چیمون، لباسمون، ماشینامون، همه چی عوض شد. دوره روحانی باز دوباره همینطور، توی 4 سال اولش منظورمه. هی این جامپا رو داریم میبینیم، هی همه چی هم وارد شده ولی نیومده ته‌نشین بشه به سرعت. همه اینا اومده بخشی از زندگیمون شده. ما اون تفکر بیزنسی که داریم، تفکر مدیریت انسانی که داریم، مدیریت نیروی کاری که داریم، مال اون زمانه که میکرو منیجش کنم، کمترین پولو بهش بدم، کاری نکنم شاخ بشه، بتونم کنترلش کنم، فلانش نگه دارم، پایین نگهش دارم. برای همین نیروه میگه من جایی نیستم که از چه میدونم 100% پتانسیلم حتی 30% رو استفاده کنن، به 10%ش راضین، احساس اهمیت نمیکنه، احساس رشد نمیکنه، بعد از اون ور نادیده میگیرنش. خب فراری میشه، از اون سازمان میره، از اون محیط و از اون کشورم میره بیرون. من فکر میکنم جدا از این چیزی که داری میگی، یه بخش اصلیش هم همینه. ما خودمون، ما آدم ها، ما ایرانی ها، ما جوون ها، من و تویی که 36-7 سالمونه تازه، ما هم دیگه کمتر داریم خودمون رو بروز میکنیم. خب کمتر داریم یاد میگیریم، کمتر میفهمیم نسل جوانتر رو. یه بخش این دافعه هم خود ماییم. آره اصلا آدمیزاده. مگه ما بیا تاریخی نگاه کنیم، مگه ما مثلا تو غار از اول تا آخر زندگی ما مجبور بودیم انقدر تغییر کنیم؟ میدونی که الان این دیوایس میاد باید یاد بگیری، اون میاد باید یاد بگیری، این اپ میاد، اون ای آی میاد، این میاد. شاید هم اینه، شاید اصلا بازم میگم شاید فراتر از ایرانه این ماجرا، شاید فراتر از ایرانه. اصلا بیا بهش نگاه کن دیگه. من بارها شده بهش فکر کردم که چرا ما کمپانیای چند صد ساله نداریم، چرا ما سازمانهای بزرگ چند هزار نفره کارآمد نداریم. یعنی ببین یه حدی انگار همه چی اسکیل میشه کم میاریم، چون فکر میکنم انگار که توی فضایی رشد پیدا کردیم، تو محیطی رشد پیدا کردیم که برای آدمای 50 سانتی بوده، حالا که داریم توی دنیای زندگی میکنیم که هممون داریم میریم سمت 70 سانتی شدن، فشار داره میاد، سقف داره سوراخ میشه. من فکر میکنم یه بخشی از مسئولیت امثال من و تو که داریم مدل خودمون زندگی میکنیم، برای خودمون زندگی میکنیم و دغدغمون هم دغدغه تاثیرگذاریه، میتونه این باشه که بیایم این سقف رو بالاتر ببریم. من تمام تلاشمو دارم میکنم. بعدم این که آخه بعد این حرفام هستش که آدم بعد ببینه که مگه خودت کی هستی.
میدونی این جریان آقای فرهانی و اصلا ادب ببین بحث خودت کی هستی و بذار کنار. نمیگم که اشتباه نکنیم. ببین ما الان بحثمون سر اینه که اصلا تکنولوژی انقدر زیاد خوبه یا نه، بعد من بیام بگم که بچه‌ها مثلا نوشن استفاده کنین همه زندگیتون رو ببرین اون تو. هنوز مطمئن نیستم. نه دعوتشون نکنی، اعلام کنی. آره اینو قبول دارم دیگه، اعلام کنی. اینو قبول دارم. اینا مشکلات چیزامونه دیگه، قبول دارم. تو نگاه کن، من وقتی میبینم یکی مثلا مثل بیل گیتس میاد پادکست خودش رو میزنه، یکی مثلا زاکربرگ میاد پادکست خودش رو میزنه، بعد میان اینها میشینن جلوی دوربین مهمون دعوت میکنن و در مورد افکار و دغدغه‌های خودشون صحبت میکنن. اوکی ترند هست، نمیدونم ماجرای اقتصاد توجه هست، ماجرای اقتصاد کریئتور هست، همه اینا رو بریز دور. اولین و مهمترین اینه که دارن قسمت میکنن افکار خودشون، تجربیات خودشون، درونیات خودشون رو دارن قسمت میکنن و چقدر کمک میکنه به آدمهای دیگه امثال من و تو که مخاطبشون هستیم که کیفیت فکر کردنمون، زندگی کردنمون، دیدگاهمون به زندگی و دنیا و همه مسائل رو بالاتر ببره. مثلا این همه آدم تاثیر گذاشتن رو خود من. نمونهش تیم فریس. از 15 سال پیش من این آدم رو دارم دنبال میکنم، از سبک زندگیش بگو، مدل فکر کردنش، مدل حل مسئلهش. جی شتی الان جدیدن و همسرش. آره الان جدیدن قفلی زدم روی دایری آف سی او استیون بارتلت. طرف الان 31 سالشه، 6 سال از منم کوچیک‌تره، ولی تو همین اپیزود قبلیش انقدر ازش یاد گرفتم در مورد مونیتور کردن خود بدن. خب اگر این فرصت فراهم نمیشد که اون بیاد به اشتراک بذاره و این فرصت برای من فراهم نمیشد که بشناسم و برم سراغش، یه چیز جدیدی رو به من اضافه نمیکرد، یه بار جدیدی رو وارد زندگی من نمیکرد. میفهمم چی میگی، ولی اگه بخوام ته دلم واقعیت رو بگم، واقعا به این جریان هم حتی شک دارم. یعنی درسته که مثلا منم یه روزی فهمیدم که مثلا این جریان 9 تا 5 کار کردن از کتاب 400 کار در هفته تیم فریس مثلا جریان اشتباهی یا از کجا اومده و دلیلش یه سری سوال برای من ایجاد کرد. ولی مطمئن نیستم که این همه دانستگی الزاماً در زندگی من ولیو ایجاد کرده باشه. یعنی راجع به این هم میتونیم صحبت کنیم که آقا برای همینه که من میترسم که چی داره آدم میگه. مگه من چقدر مطمئنم مثلا به این چیزی که میخوام بگم؟ حتی استفاده از نوشن یعنی من سالها مثلا سر کلاس، سالها که مثلا 3-4 سال گذشته سر کلاس اینو باز کردم نشون دادم، بچه‌ها از من پرسیدن این چیه. خیلی وقتا اینا که گفتم یه اصلا دور شده، 4-5 ماه رفته چسبیده به این، بعد حالش دیگه از هر چی کامپیوتر بوده من هم خورده. میدونی چی میگم؟ یا اصلا این رهایی از دانستگی، نمیدونم کتابشو خوندی یا نه، یه سری آدم‌ها هستن آقا یه سری چیزا رو وقتی میدونن ناراحتن دیگه. ببین مثل این که تو مثلا تو دیروز، اینو همیشه حسن مثال میزنه، میگه آقا تو تا دیروز داشتی 2 روز یه بار مثل فاک میزدی، دندونات هم داشت کار میکرد، همه چی مرتب بود. بعد امروز من یه مقاله بهت میگم آقا اگه صبح نزنی شبم نزنی دندونات تو کر میخوره، در به داغون میشه، تو 3 سال بیشتر زنده نیستی. خب بعد فردا تو چی میشه زندگیت؟ تو دیگه دائم یه چیزی داری که آقا نکنه این الان اینجوری بشه، نکنه الان باید هر روز صبح بزنم، یه چیز داده بی خود جدید شاید اضافه شده. و از اونجایی که بنا به همون صحبت اول جرجان من میدونم که دیتای مزخرف خیلی تغذیه کردیم. من درست تلویزیون ندیدم مزخرف بود، بعد رفتم سراغ ماهواره دیدم اونم یه مزخرف دیگه ایه،
بعد رفتم تو یوتیوب، بعد الان دارم میفهمم که اینا یه سری این کانالای یوتیوب هم مزخرف بود، صرفاً به خاطر اینکه ما داریم از اون ور جدا میشیم. اینور درست نیستش که دایمنشن دیگری هم ممکنه بالا و پایین و اینور و اونورم باشه مثلا. برای همین الان شک دارم به این که آقا مثلا مسی این همه گیک بازی و این همه کامپیوتر تو زندگی بیاد آنالیز کنه همه چیز تو فلان اینا رو، بعد ما بیاید سر کلاس بگی آقا بیاید تو نوشن، بیاید سکند برین، بیاید فلان کنید. آیا مطمئنی به اتفاقی که آخرش قراره برای این آدم رقم بخوره یا نه؟ چون خیلی بخوام دیپشو بگم اینه که اوکی تو اصلا بیا بهترین مدل های پروداکتیو بودن، بهترین مدل لذت از زندگی، بهترین مدل یودایمونیا و غرقگی در کار و اینا رو، راهکارها رو بگو. بعد از اینکه یودایمونیا تموم شد، بعد از اینکه پروداکتیو شدی 3 ساعت در روز اضافه آوردی، برای اون 3 ساعته چیکار کنم حالا؟ میدونی؟ حالا از اون ور بیا راجع اون 3 ساعت دوباره یه سری بیانیه بده. من خودم نمیدونم لایف استایل درست چیه. من هنوز مطمئن نیستم. بحث درست و غلط نی، بحث به اشتراک گذاشتن تجربه زیسته است. ممکنه به امروز به درد من بخوره، من ازش استفاده میکنم، فردا دیگه به درد من نمیخوره، رهاش میکنم میرم. شاید باید همچین نگرشی شدم داشته باشه. من خیلی دنبال اینم که تأثیری که میذارم آیا در نه که من میذارم آقا تأثیری که آقا ویدیو داریم الان میگیریم قراره بمونه. بیا اینطوری بهش نگاه کن. یک زمانی همین 50 سال پیش، 100 سال پیش، 500 سال پیش، من سیگار بکشم چی میشه؟ راحت باش. عذرخواهی میکنم. طرف کل زندگیش میشد 20 سانت 30 سانت از یه قفسه که کتاباش میشد. طرف میشد یه ردیف 10 تا 15 تا 20 تا 50 تا فیلمی که تو کل زندگیش ساخته بود. اون چیزی بود که ازش باقی میمون دیگه. اون چیزی بودش که 50 سال بعد وقتی عقب رو نگاه میکردی میگفتی یک زمانی فلانی بود، 100 سال زندگی کرد و اینها رو خلق کرد. بله. خب حالا جنسه عوض شده. به جای اون یادداشت ها، به جای اون کتاب ها، به جای اون صفحه های موسیقی، فیلم ها، این جنس شده. پستایی که توی شبکه‌های اجتماعی از خودش گذاشته. اگر سمت تولید محتوا رفته، محتواهایی که خلق کرده. خب این اول باید در دسترس باشه تا یه مخاطبی بیاد جنس بد و خوب رو مصرف کنه، به اون قوه تشخیص برسه که این خوب بود برام، این خوب نبود. حالا که این خوب بود باید برم سمت این دسته از مواد، بگرده مشابه اونو پیدا کنه. مثل همون بازار انحصاری که توی دهه 70 بود دیگه، آپشن نداشتیم، فقط یه مدل شیر داشتیم، یه مدل بستنی داشتیم، یه کیک بود، حرف رستوران و غذا میشد همین بود. ماها کافه باز بودیم از نوجوانیمون. الان بیا به این فکر کن، اون قهوه‌ای که اون زمان میخوردیم چی بود میخوردیم؟ چون نبود، نمیدونستیم، تجربه نکرده بودیم. خب من فکر میکنم اگر احساس نیاز در ثبت کردن و موندگار کردنه، نه به واسطه این که، نه به خاطر این که دیده بشم پول در بیارم، چون الان همه دارن تشویق میکنن همه رو که برید بلاگر شید، نمیدونم تبلیغ بگیرید، فلان شید، پولدار شید، دوره هاشو نمیدونم بذارید، فلان کنید، بیسا کنید. نه، یه نیاز عمیق‌تر، درونی‌تر، به عنوان مسئولیتت. آقا من مسئولیتم اینه که یک بخشی از دانش خودم، تخصص خودم، تجربه خودم رو ثبت کنم برای اینکه فلان آدم ها بیان ازش استفاده کنن، کیفیت زندگیشون بره بالاتر. من اینطوری بهش نگاه میکنم. من همین سوالم تو همین جمله آخره تا همه رو موافقم باهات، ولی از اونجایی که
دیدی که بازم دارم در خیلی کمالگرایانه به این جریان نگاه میکنم. 100 سال بعد دارن تو تاریخ میگن که اون موقع یه سری ابله بودن که پوش میکردن، یه نفر اومده بود یه سایت ساخته بود مثلا 10,000 تا ابزار AI و همینجوری اینجوری میکردی تحویلت میداد که تو اصلا به سایپر پانک شی، قشنگ انگار یه قسمتی بره دیگه تو اینترنت. بعد ولی نمیدونستن که 5 سال بعد قراره چه بلایی سر نسل بشرش بیاره. میدونی مهمه. من چون به ادیان چیز میکنم بعضی موقع اینطوری هم که آقا اونا یعنی فکر نکردن اون موقع که آقا این داره یارو چی میگه، داره با کل زندگیشونو مثلا میگیره که بگه که این کارو کنید اون کارو کنید و یه فرقه‌ای تشکیل میشه و یه سری اینو میان. فرض کن ما الان 200 سال پیشیم در زمان مثلا کلیسا و ایناییم و تو داری راجع به آرامشی که مسیح بهت میداد صحبت میکنی، بعد ارتدوکسی مثلا از ته صحبتمون در میاد یک قوم‌هایی میمیرند، یه فلاکت‌هایی در نسل بشر اتفاق میفته. من تو ذهنم اوناست. من اینجوری هم که آقا الان مثلا بیام بگم بزنید تو AI مغز رو ببر تو نوشن، از نوشن این ماهی رو بگیر، اینجوری کمک بگیر و چون نمیدونم راجع به این جریان هنوز مطمئن نیستم و نه من نمیدونم هیچ کس هم احساس میکنم در اونقدر هنوز انقدر بازم میگم تنده این جریان. اگر من دانشم مثلا راجع به پروداکت دیزاین باشه میرم تدریس میکنم. من الان دارم راجع به لایف استایل و نحوه زیستن صحبت میکنم. مدل فکری. آره مدل فکری رو آیا انتقال بدهیم یا ندهیم. ولی پروداکت دیزاین و اینا رو که سال‌ها دارم درس میدم میفهمم چی میگه، اونو قبول دارم و اصلا اتفاقا هنداف داریم میکنیم به بعدی دیگه، چون خنده‌دار خواهد بود این علمی که من الان دارم مثلا منتقل میکنم. امروز اگه 3 سال بعد یکی بهش نگاه کنه اصلا میگه کجا بود، احتمالا خیلی سریعتر به اینا میرسن. ولی راجع به این مدل فکری و راجع به اصلا جایی که من هستم که اصلا دورم و AI گرفته و اگه بخوام راجع به لایف استایل مبتنی بر AI و اینا بگم شک دارم دیگه. یعنی همون آگنوستیکیه که میزنه بالا، میگم آقا این شکی که داری 100 سال دیگه اصلا برای خودم فقط مهمه ها، 100 سال بعد بازم قضاوت تاریخ مهم نیست، چون اصلا من که کسی یادش نمیمونه. مثلا اینکه تو الان اسم بابا بزرگت هم یادت نیست دیگه، بعد 200 سال ما رفتیم پی کارمون. ولی خودم که دارم میمیرم فکر کنم ببینم آقا اشتباه زدم یا نه، این همه آدمو وصل کردم به AI، آقا اینا همه چی شد تاش مثلا. برای همین ساکتم. یعنی از تو هم نمیدونستی که مثلا من یه دایرکتوری اینجوری چیکار دارم، هیچ وقت صحبتشو نمیکنم، چون که اصلا کلا دیدی دیگه حرف زدن و اینا رو فکر میکنم تاثیر عجیب غریب داره دیگه. الان من 15 سال شد تو توییترم و 2 تا توییت بیشتر نه که فقط دارم میخونم و این ترسه هست. الان مجاب نشدم با حرفت، میفهمی منظورم چیه؟ من فکر میکنم تو دائم، یعنی از اون اول تا الان داری یه نوری به یه مسئله میتابونی در مورد شبکه‌های اجتماعی، در مورد هوش مصنوعی، در مورد خودت، رفتار خودت، اونم اخلاقی نگاه کردن و اخلاقی فکر کردن و به آینده هم یه نیم نگاهی داشتنه که چه تأثیری خواهد گذاشته. آخه اصلا حسین من به نظرم این تنها راه نجات بشه. یعنی از آشغال ریختن ما هممون که آشغال ریختیم تو خیابون، میدونی؟ یعنی یعنی اصلا بگیم راجع به اخلاق همین اینو بیا ببینیم چه جوری درونی شد بر ما. مثلا منی که تا 5 سال پیش آشغالا مینداختم بیرون از ماشین، منم آگاه شدم و من میدونی چی در من تغییر کرد. من فهمیدم آقا اگه فرق اونی که آشغال میریزه و نمیریزه فقط به اینه که اون داره به نسل بعدی فکر میکنه یا نه. نه به نظر من اینه. ببین اگه تو به نسل بعدی فکر نکنی میندازی میگم من که تو 60 سال که این کاغذ کیسه که بر نمیگره تو زندگیم فعلا. نه من فکر میکنم تفاوت از اینجا میاد که تاثیر این کاره رو میدونه، یعنی به اون فکر نمیکنه، به همین کوچولوه، به همین گام جلویه فکر میکنه
که تأثیر فکر کردن به اون نگاه بلند مدت است. خب اوکی، حالا تاش به اون میرسه در نهایت. آره. موافقم با حرفت، ولی در نگاه کل اینطوریه که آقا میدونه تأثیری که داره میذاره به نسل بعدیش لطمه وارد میکند یا نمیکند. اوکی، اگه این جریان ارزشش هم که سخت خودش درونی کردنش، یعنی تو پاچه من سخت میرفت. اگه بخوایم واقع بین باشیم ما که آقا چرا من که نمیخوام بچه دارشم و فلان بخوام اصلا، به قول یکی از بچه‌ها میگفتش که آقا تو که آشغال نمیریزی، حرف خیلی داره عوض میشه، ولی میگفت ببین این آسفالتی که اینجاست و این خونه‌ای که اینجاست، این گچ و دیواری که اینجاست، همه اینا آشغاله برای طبیعتی که تو داری راجبش فکر میکنی که آشغال نریزی. اینم آشغاله، این ساختمون هم الان آشغاله. یعنی برای طبیعت این آسفالتی که پهن کردیم وسط کوچه و زندگی و درخت و اینا آشغاله دیگه. آخه اون درکی نداره که اسم اینو بذاره آشغال، من تو اسمشو میتونیم بذاریم آشغال. آره دیگه، ولی از دید اون یه چیز اضافه است، داره هی اضافه میشه. مثلا یه سری مورچه اومدیم داریم این کلونی رو زیاد میکنیم. نه لزوما. ولی ما راجع به آینده بشر نمیدونستیم، برای همین شهرمون انقدر دریوری ساخته شد، میدونی، برای همین اکو فرندلی نیست، برای همین پایدار نیست. میفهم منظورم چیه؟ من میگم ما آینده نگریه رو نداشتیم. اگه بخوای اونطوری نگاه کنیم، ما دائم خواستیم نیاز فعلیمون رو برطرف کنیم. حالا اما قضیه مهری از کی داده کی گرفته. آفرین. خب ما نیومدیم یه ذره جلوترم نگاه کنیم. این فرق داره با این که بگیم که فول باید این کارو میکردیم. نه من میگم اگه ما مایندست من و تو و آدم ها عوض نشه، چجوری آینده یک سیستم، همونطوری که من میگم، یعنی تو این بحثای پروداکتیویتی میگن که آقا تا موقعی که تو فعالیتاتو عوض نکنی که آیندت عوض نمیشه. که تو تا موقعی که فعالیت همین امروز تو تا الان هم ادامه بدی، همین مسیر رو میری که از قدیم تا الان اومده بودی. و در اند یوزرش هم اینطوریه که اگه ما الان به این فکر نکنیم، یعنی من اینجوری میبینم، اگه من به عنوان پروداکت دیزاینر به این فکر نکنم که داره چه بلایی سر بشر میفته با همین 15 میلیون 20 میلیون 30 میلیونی که دارن پروداکت رو میبینن، چه اتفاقی براشون میفته، چی قراره عوض کنه. احتمالاً رفتار آوانگاردی ممکنه باشه ها، کسی فکر نمیکنه، به قول تو کارفرما اصلا به هیچ جاش نیست که نه واقعا. ولی اگه یکی بالاخره نگه، تا کجا قراره اینجوری پیش بره؟ میدونی یکی بعد سر که کلاسی اینا رو بگه دیگه، سر یه جایی بعد اینو بگه دیگه. و این حرف نزدن هم حسین از اینه که من مطمئن نیستم تو این جریان هنوز، حتی به پروداکت دیزاین هم مطمئن نیستم. یعنی من میگم آقا شاید ما یه روزی بگن اون نسل هی اومدن راجع به انگیجمنت کار کردن، هی آدما رو بیشتر معتاد کردن، یه نسلی از 2000 به بعد داریم که 65% دنیا افسرده شده. این افکتش دیگه، تاثیرش دیگه مثلا. و حالا هی بیام اینو پوش کنیم که آقا برو بیشتر تو AI، برو بیشتر قاطی شو، و نمیدونیم هم تشقیر چی بشه. ولی یه سری سابجکت هم هست مثل خلاقیت که همیشه جذاب، همیشه شفاف، جای بدی نمیبره آدم ها رو، تکلیفش در طول تاریخ معلومه. آره راجع به اینا صحبت میشه، یعنی کلن میشه جداشون کرد به نظر. بریم جمع‌بندی کنیم. بریم. در مورد موضوعات مختلفی صحبت کردیم، در و دیوار و خیلی جای مختلف سفر کردیم مثل همیشه دقیقا. در مورد هوش مصنوعی، تأثیری که خواهد داشت، وظیفه ما نسبت بهش، در مورد خودمون به عنوان آدم هایی که شاید یک تأثیر کوچکی رو اطرافیان و جامعه خودمون داریم صحبت کردیم. در مورد نگرانی ها و دغدغه هایی که نسبت به پیشرفت تکنولوژی ممکنه برامون پیش بیاد گپ زدیم. در مورد وظیفمون در قبال اونها خیلی موضوعات جذابی رو با هم دیگه مرور کردیم. چیزی هست بخوای بهشون اضافه کنی؟ نه، همه چیز به نظرم حرف که زیاده، ولی به نظرم خیلی بامزه بود. به منم خیلی چسبید واقعا. دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟
100% به بابام، به خاطر اینکه چون بحث AI اصلا بحث تک شد این دفعه صحبتمون، یه سری چیزای کوچولو موچولو هست که زندگی آدمو یهوی جهت خیلی بزرگ میده که اصلا ممکنه اون موقع کسی بهش فکر نکرده باشه. ولی این که مثلا من تو 6 سالگی، سال 71، اون موقع که خیلی خبری از کامپیوتر نبود، بابا اومد کامپیوتر رو خرید، بعدم گیر نداد که نشینین پاش صبح تا شب، یه مسیری ساخت که اصلا یهویی خیلی جذاب شد تو زندگی. آره تقدیم میکنم به بابام که دمش گرم، اون موقع که کسی کامپیوتر نداشت و نخرید، خرید و ما نشستیم پاش. انشالله که سالم و سلامت باشه و سایش بالا سرت. مرسی که اومدی. قربونت برم. دمت گرم. مخلصم. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای این که با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.